بینندگان عزیز، با سلام به شما. امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقات بهتری در انتظارتون باشه. این واشنگتن امروز چنان گرم بود واقعا مثل جهنم. حالا اگه ما یه بار رفتیم جهنم، میدونیم جهنم چقدر گرمه که میگیم اینجا مثل جهنم. ولی وقتی میای داخل خونه یا میری تو ماشین ایر کاندیشن یا کولر رو روشن میکنید، اون وقت فکر میکنی اونجا بهشت. بله، نادان مخالف. آره میشه دشمن دیگه. حالا شما جز نادانای مخالف که نیستی، انشالله جز مخالفینی هستی که دانا هم هستی. ما خوشحال میشیم که نظراتتون رو بخونیم، ببینیم، بشنویم، هر جوری که دوست. خب بذارید ما یک چیزی هم اینجا نوشتیم برای شما بنویسیم که شما هم میتوانید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. و بله، الان این روزا خیلی راحت شد. من امروز داشتم تعداد این انکودرهایی که میشه هر کسی برنامه زنده داشته باشه دیدم، واقعا دیگه از تعداد عددهایی که ما بلدیم بیشتره. اونم بیشتر به خاطر این گیم یا بازیهایی هست که بچه ها انجام میدن دیگه. الان اونها هم بازیهاشون تو خونه یا از اینجا به پسرموشون نیست، از این ور دنیا به اون ور دنیا. از یه لحاظی هم خطرناکه، چون شما نمیدونی این داره با کی بازی میکنه و میگن خیلی مواظب باشید. خیلی ممنون و بریم برنامه امروز رو شروع کنیم. امروز ساعت 3 بعد از ظهر با دوستمون از خلیج فارس هستیم. عقل بشر رو برای شما توضیح میده. مایل باشید نظری بدید یا سوالی داشته باشید، از طریق تلفن، تکست، ایمیل و فیسبوک بپرسید. ما هم با ایشون تماس میگیریم و جواب میدیم. خیلی ممنون. ممنون و متشکر از تریبون آزاد شما. نور یزدان، من نمیدونم والا، ما که خودمون به یزدان باور نداریم. حالا شما نورش اینجا میبینی، خب عیب نداره وقتی باورمند باشی. سعدی گفت در نظر هوشیار برگ درختان سبز، در نظر هوشیار هر کدومش نمیدونم معرفتیست از دفتر کردگار و اینها بماند. بریم سراغ برنامه ها و خیلی چیزای عقب افتاده داریم که بگیم. عقب افتاده یعنی اونایی که تو دفترمون بوده انجام ندادیم، نه اینکه خدای نکرده میخوایم در رابطه با چیزای عقب افتاده و دور از زمان صحبت کنیم. اول اجازه بدیم اسپیکرمون هم روشن کنیم. بلنگو و پیام یک بانویی که فکر کنم، آهان، میگن این نوری از دن مرکز نظرات عالمیانه. نگی تو رو خدا شما هم مثل شاه با خدا در تماس بودی یا هستی یا میخوای حال برای ما از خدا صحبت کنی. اگر با خدا صحبت میکنی برای خودت نگه دار، حیف این خدا تو به دیگرانم معرفی کنی، برای خودت نگه دار. ولی اگه یه چیزی از صحبتی هست که دوست داری دیگران هم درش سهیم و شریک باشن، با من تماس بگیر. دفعه اول 5 دقیقه 10 دقیقه مهمونمون باش، بعدش اگه خواستی برنامه خودت داشته باشی، هزینه خیلی کمی هم به تلویزیون مردم پرداخت خواهی کرد. و اما پلی مسیجز، ببینیم که این پیغام این دوست بانوی میگه تازه هم با تلویزیون ما آشنا شده و ببینیم که چی میگن ایشون. یه دونه دیگه. من از کالیفرنیا تلفن میکنم، داشتم برنامه رو نگاه میکردم با آقای انصاری، حرفاشون واقعا درسته. و آقای رضا پهلوی، اول بگم که من نمیدونم این برنامه کی ضبط شده، کی پخش شده، من تازه دارم میبینم، ولی حرفاشون درسته و آقای رضا پهلوی بسیار آدم خصیصی هستن، به جز فکر پول جمع کردن کاری ندارن. ایشون باید جواب ملت ایران رو بدن که 18 تا زمین گلف رو در باهاما از کجا دارن و دوربر واشنگتن تمام آپارتمان سازی مال ایشونه. ایشون در سال 2011 36 میلیون دلار IRA براشون مالیات تراشید و این در نیوز ویک چاپ شده بود. به هر حال حرفاشون درسته و آقای رضا پهلوی فکر میکنم که باید پاسخگو باشن، برای اینکه در این غیر این صورت واقعا جایی برای ملت ایران ندارن. متشکرم، موفق باشید.
منم از شما ممنونم. اول از تون خواهش میکنم دفعه دیگه ای خواستید تماس بگیرید لطف کنید صدای رادیو یا تلویزیون رو کم کنید. دوما این که زیر اگه از یوتیوب نگاه میکنید معمولا زیرش نوشته که کی این ویدیو به اصطلاح پابلیش شده. وقتی اون مینویسه پابلیش معمولا ما یه روز قبلش یا بعضی وقتا همون روز این فیلم یا این مصاحبه بوده و اونجا گذاشته شده. اینی که شما میگید IRA فکر کنم منظورتون IRS چون IRA بیمه های شخصی به اصطلاح بازنشستگی های شخصی مستقل هست، ولی IRS چیز هست دیگه، اون اداره مالیات بر درآمد یا قسمتی از دارایی هست و این ماجرای فکر نمی کنم برای ایشون اینقدر مالیات آمده باشه، چون اگه آمده بود من که اینجا بودم زودتر از همه می فهمیدم. ولی شما گفتید در نیوزویک هم هست، حالا امیدوارم که نیوزویک قلابی نباشه و شما بتونی لینکش رو هم برای ما بفرستی یا دوستان میتونن، خود من بعد برنامه میتونم چیز کنم، تایپ کنم، سرچ کنم، جستجو کنم و پیداش کنم. خیلی ممنون. این هم از این ماجرا. همین الان که صحبت میکنم با شما یک دوست یزدی 20 دلار به وسیله پیپل به تلویزیون مردم کمک کرد، ممنونم از این بابت. و یک خانمی هم هستن، خیلی ممنون، متشکرم. سلام به سربی عزیز ایران دوست. آقای زمانیان تو رو خدا این القاب رو کم کنید. آقا این کتاب هیتلر رو گوش کنید، میگه اصلا این دوستی وطن و میهن دوستی و اینها، یک هر کسی برای خودش یه فلسفه‌ای داره، همون چیزی که مولانا میگه هر کسی از زن خود شد یار من، یعنی برداشت هر کسی یه چیزی برای خودش هست و اینا رو کم کنید. باور کنید اگه اینا رو کم کنید راحت تر زندگی میکنید. بریم دیگه، خیلی توضیح ندیم، ولی امروز متأثر شدم که یه عکسی از آقای فرخ به دست من رسید و من امروز میخواستم پیامش رو پخش کنم، یه کمی هم اذیتش کنم روی میز تشریح، ولی این عکس که به دستم رسید گفتم نه بابا ول کنیم، بنده خدا استراحت کنه، بعد از اینکه حالش خوب شد بیاد چند دقیقه با ما صحبت کنه و ببینیم که اون روز چی بود، ناراحت شده بود، چون بعد از برنامه دو تا پیام گذاشته بود. این به من گفته بود که خورده زمین از پله جایی و صورتش زخمی شده. ما فکر کردیم یه خراشی یه چیزی، ولی دیگه اینجوری. و بعدم میگه رفتم اورژانس امرجنسی هرچی و جالبه میگه 9 ساعت اونجا معطل شدم. حالا یه چیزی براتون بگم که اصلا برای من مثل جوک بود. من یه روز داشتم رانندگی میکردم دیدم یه تابلو جدیدی گذاشتن اینجایی که بیمارستان رستون هست، رستون هاسپیتال، و نوشته ER emergency room waiting time مثلا 15 minutes. گفتم خدایا مثلا مکدونالد میگه شما وقتی میاین ما تو 5 دقیقه خوراکتون حاضر میکنم. اون وقتا پیتزاهات میگفت زور اگه بیاین و یه پیتزا یه نفره اوردر بدین، سفارش بدین، ما تو 5 دقیقه بهتون میدیم. این پیتزا هم 5 دلار، اگر شد 6 دقیقه 7 دقیقه 5 دلار برای خودتون، ولی پیتزا رو بهتون میدیم. حالا دیگه بیمارستان هم آقا فرخ این رستون هاسپیتال تبلیغ میکنه که امرجنسی روم ویدینگ 10 دقیقه 15 دقیقه، و من خندم گرفت. گفتم حالا مثلا کسی که عزیزش دوستش فامیلش تو ماشینه داره میاره و زخمی شده یه طوری شده قش کرده قلبش ایستاده، این حالا میاد میگه اوکی اینجا وقتش خیلی زیاده، 15 دقیقه خیلی زیاده، میرم یه بیمارستان دیگه. خب همینجوری که دور میزنه تازه تصادف دیگه میکنه. اگرم با آمبولانس زنگ زده باشن که من پیشنهاد میکنم دوستان هر وقت براتون امرجنسی پیش میاد اگه میخواین برین اتاق امرجنسی و اینها به آمبولانس زنگ بزنید. آمبولانس ها که میان زودتر میبرنتون، از در بهتری وارد میشید، اونجا زودتر بهتون رسیدگی میکنن و الی آخر. بله
در هر صورت ممنون و متشکرم از فرخ. فرخ پیغام گذاشته بود، گفته بود که من اصلا نمیدونم چرا اون چیز رو نوشتم. گفتم والا خودت وقتی نمیدونی چرا نوشتی، خب منی که نشستم اینجا دیگه حساب کن من از شما بدتر. میگم آخه این چی نوشته؟ چه پتیک اون خونه ای رو که داره قالب ریخته بود و داره میسازه و اینها، همین الان یه عکس، سه تا عکس فرستاده، نوشته چند دقیقه پیش. بذارید من براتون اینو خاموش کنم، عکس تصویر خودم رو و عکس بله این چیه، ماشین کانکریته، چیه صدا زد. آها این خود پتی که با این کلا، فکر کنم پرچم آمریکا اینجا هست و نمیدونم این چی. آه بله ماشین کانکریت اینجا، نمیدونم هنوزم تو ایران این کار شروع شده یا نه. مخلوطش رو میریزنی، همینجوری که داره میاد هم میزنه آماده میشه، اونجا هم با لوله های مختلفی حتی با فشار میفرستن طبقات بالا و اینها. و بله اینم عکس کارگرا و خود پتیک احتمالا پشت دوربینه چون نمیبینمش، یا نکنه این هستی خیلی موادسفید شده. خب میخوان چه کار کنن؟ میخوان اینجا دیوار بسازن یا میخوان این خونه رو به اصطلاح ادیشن بزنن، اکسپندش کنن، بیشتر بزرگش کنن؟ کار ساختمون و اینها خلاقیت دیگه، بیلدینگ اصلا یعنی ساختن. و آدم یه لذتی میبره وقتی یه چیزی رو میسازه درست میکنه، یه لذتی میبره که متاسفانه من تو اون قسمت خیلی عقب افتاده هستم، وارد نیستم و معمولا میگم یکی که بلده بیاد انجام بده. عقل بشر امروز شماره 64، آقای حسن ارشاد برنامه 192مینش رو 190 هفته رو هفته پیش پر کرد، پس فردا 191 میاد. شما هم میتونید از یه جایی شروع کنید. ایشون میگه بله ایران هم ساختمان اینطوریه. منظورتون ماشینای کانکریت هست دیگه نه؟ قبلا نبود. قبلا باید سیمان رو جدا می آوردن، شن رو جدا می آوردن، بعد اون بنا و فعله و عمله و اینها وای میسادن با بیل و اینها توی فرغون و توی فرغون و نمیدونم چیزهای دیگه درست میکردن. خب حالا اگه اینجوری باشه راحت تر میشه. و اما ایشون نوشته آیت الله پادشاهان، ببینیم منظورشون چیه. نوشته همه شان چوپانی و چپاول میکنند. ببینیم این چوپانی و چپاول اوپن باز کنیم ببینیم چیه. The queen her... آها یک لحظه اجازه بدید این کپچر، اینم سلیکت ایریا براتون اینو بزرگ تا اینجا، این رو هم خودم خاموش کنم، اون رو بیارم کامرای دو. بله با هم بشنویم. The queen, her gold carriage alone is made of 4 tons of solid gold worth over $370 billion. میگه که این کالسکه ملکه از 4 تن طلا ساخته شده. حالا مقدار پولش هم گفت که این روزا با نرخ طلا خودتون میتونید دیگه حساب کنید. 4 تن طلا. At today's gold prices, the Bank of England Nominees Limited was established to hide the Queen's investments. Secrecy about her wealth protects her. Government and banking officials inform the Queen about where to invest her wealth. That's called insider trading, and it's illegal. But the Queen gets away with it scot-free. Why? Because she's the Queen, and she's immune to prosecution. The Queen owns more than 300... میگه اینا چون پولدار هستن، یه سری بانکدار و افرادی دوربرش هستن که اینها بهش پیشنهاد میکنن پولاشو کجا بذاره تا سود بیشتری ببره. بعد میگه از لحاظ قانونی به این کار میگن این سایت اینفورمیشن اینها غیر قانونی. حتی این خانم مارتا استوارت رو 6 ماه فرستادن زندان، ولی میگه اینا وقتی صحبت از قانون میشه، قانون برای شهروندانه، ایشون چون ملکه هست قانون شاملش نمیشه و میتونه هر کار غیر قانونی انجام بده. پولاشو این ور اونور میذاره و میدونید که الان 60 خورده 70 ساله مثل که ملکه است، خودش هم الان 90 خورده سالشه و پسرش که دیگه ناامید شد. حالا ببینیم نوه‌هاش و
اون نبیره هاش چی میشن. Residences including castles and palaces, crown jewels, over 27,000 masterpieces, prize racehorses and a fleet of Bentleys and Rolls-Royces. Her colossal wealth also includes crown land and investments that she inherited from her black nobility ancestors. The Queen's crown estate includes over 50% of the UK's coastline, as well as Regent Street and Windsor Great Park. Her trillions in wealth are passed down to her descendants, untaxed. Would British tourism collapse if the monarchy was abolished? No, statistically, Buckingham Palace doesn't even make the top 20 list of tourist attractions. Do you know how much the Queen is worth? 17 trillion pounds. That's $30 trillion. She could end world hunger and poverty tomorrow. Besides insider trading and tax... اون آقای میگه که به مردم میدونید این ملکه چقدر دارایی داره، وقتی که میگه 17 تریلیون یا همچی، بعد میگه که میتونه فردا با این پولش فقر رو از بین ببره. ضمناً اون خانم هم قبلش میگه که اینا وقتی هم که این داراییشون به بازمانده ها میرسه ازش مالیات نمیگیرن، چون شما میدونید تو آمریکا حتی از مرده هم تکس میگیرن، یعنی من وقتی بمیرم چیزها رو میدن به بچه ها، اول از من مالیات میگیرن بعد میدن به اونا، بعد تازه اونا هم باید جزء مالیاتشون، جزء درآمدشون مالیات بدن. The income, the slave trade and drug trade. Queen Elizabeth I started the British slave trade in 1564. میگه در قرن 15 هم اینا از طریق slave trade یعنی معامله یا خرید فروش برده ها پولدار شدن. بعد یه جایش هم میگه از خرید فروش دراگ، حالا این دراگ مواد مخدر ببینیم چه خبر، ولی میگه از قرن 15 هم اینا وارد شدن. ولی من یه جای خوندم که اصل و ماجرای این برده داری رو دوستان یهودی شروع کردن. As head of the Church of England, her slave trading of African blacks upset the moral foundations of the church. Queen Elizabeth II is now head of the Church of England. 200 years after the slave trade was abolished, the church was pressured into confessing its horrific crimes and apologizing for profiting from the African slave trade. At first, the Queen and the church only admitted to owning slaves and plantations, but the public soon discovered that the church had given their blessing to something far worse. The church had approved the beating, mutilation, rape, kidnapping and murder of tens of millions of Africans by declaring that Africans had no soul. بله جالبه، میگه که چرچ یا همون کلیسا زدن اینها رو، نمیدونم دست پاشون رو قطع کردن و همه حالا شکنجه و اینها رو آزاد میدونسته برای درباره اسلیو، برای که باورشون این بوده که اینها روح ندارن، این آفریقایی های اسلیو روح ندارن. بعدم میگه که بعد از این که حالا ماجرای بردهداری و اینها از بین رفته و چرچ اقرار کرده که این کار چیز بوده، هنوز این خانم کوین در رأس چرچ، اینایی که فکر میکنن مذهب از حکومت جداست در انگلستان یا در آمریکا، آسوده بخواب که شما خوابی. میگه کوین در رأس چرچ قرار داره. این فیلم هم اگه کسی خواست بگه تا یکی دو روز آینده نگه میدارم براتون بفرستم. و اما این دوستمون یک پیام گذاشته، نمیدونم این همونه یا یکی دیگه است، بشنویم با هم ببینم. شماره تلفن همونه ولی نه، این زمانش کوتاه‌تره و این مثل که دیشب بوده. بله این دیشب بوده. با هم گوش میدین. آقای سوربی سلام عرض میکنم، من از کالیفرنیا تلفن میکنم، رالی هستم و امیدوارم که موفق باشین. برنامه‌تون بسیار جالبه و صداتون بسیار دلنشین. اگر کاری از دست من برمیاد خوشحال میشم که با ما در تماس باشین. تلفن من از 400. خیلی ممنون، من اسم شما رو درست متوجه نشدم. بهترین کاری که میتونید بکنید اینه که حمایت کنید، یا اینکه خودتون برنامه‌هایی رو در تلویزیون مردم
با دوستانتون داشته باشید. بازم ممنونم که هم دیشب تماس گرفتید در رابطه با برنامه‌های من صحبت کردید و هم امروز صبح تماس گرفتید در رابطه با گفته‌های آقای انصاری. ممنون و متشکر. و این شماره بذارید ببینم. سلام آقای توربی، من ماندانا هستم. آها خیلی ممنون، پیام شما رو گرفتم خانم ماندانا. اگه احتیاج دارید به بیشتر از 3 دقیقه با اون شماره تلفن 703-957-6150 با اون اگه تماس بگیرید تا 10 دقیقه میتونید صحبت کنید. ضمن این که این یکی 202 کیفیت بهتری داره و اگر 3 دقیقه هم قطع میشه شما میتونید رو ساعت نگاه کنید سر 2 دقیقه و نیم 3 دقیقه که قطع شد دوباره زنگ بزنید و 3 بار پیام بذارید. من پیاماتون رو به ترتیب پخش میکنم. این کار رو آقای پتیک خیلی قشنگ و ماهرانه انجام میده. ضمناً این هفته خبری از آقای جلیل مرتضوی ندارم، یا چون لابد مدارس و اینها شروع میشه در فکر خریدن وسایل برای دخترشون مدرسه یا تعطیلات مرخصی، یا اینکه خدای نکرده ایشون ناراحت شده که ما ایراد گرفتیم که آقا اون برنامه‌تون رو فلبداهه اجرا کردی و برنامه فلبداهه برای شو خوبه، برای برنامه خوب نیست، باید یه نوشته‌ای کاغذی چیزی داشته باشید تا به اون مراجعه کنید. حتی شما اگه درباره کتاب خودتون میخواین صحبت کنید، دیدیم نویسنده کتاب رو نوشته سالها هی عوضش کرده، غلطاشو گرفته تصحیحش کرده، یعنی دیگه با جونش و روحش به اصطلاح عجین شده، ولی با همه اینا وقتی میخواد درباره کتابی صحبت کنه اولین کاری که میکنه روی این تریبونی که پشتش وایساده کتابش رو میذاره و با استناد به کتابش چجوری یه نگاه که میکنه یادش میاد که درباره مثلا تولد رضا شاه صحبت کنه، یا مثلا آقای مرتضوی درباره ماجرای بیمارستان ایران که اون دکتره بهش اینجوری گفته بوده صحبت کنه و الاخ. بله، میگه که من با آمبولانس به ایمرجنسی رو آرینگتون هاسپیتال رفتم، اگر و در راه رو رو صورتم را بخیه کردن، اگر عادی بودم هنوز اونجا بودم. اینی که میگه این آقای وایکم بنده خدا نوشته بود که 5 روز در بیمارستانه به خاطر اینکه مثل که پاش قارچ زده. دوستان اگه یه جایی هستید که تاریک رطوبت داره اینها، تو آلمان ما استخ می رفتیم، بعدم چون آفتاب نبوده اینها، این قارچ اونجا زیاد بود و داروهای زیادی هست، مواظب باشید. و بهترینش هم این آفتاب، شما کالیفرنیا هستی روزی یه نیم ساعتی به خودت آفتاب بده و امیدواریم که این قارچ و فانگس و اینها شما رو ول کنه و بیاد. خوشحالیم که آقا فرخ شما هم هستید و این هم از این ماجرا. دوستمون نوشته که اون روز شما درباره سپاتنیک صحبت کردید و پرسیدید که من نمیدونم این چیه. میگه این اسم راشن نیوز ایجنسی، این یک آژانس خبری مال روسیه است، ضمناً یک سفینه فضایی هم به همین نام سال 1960 به اصطلاح این راشنا یا روسها داشتن. بله، آقای آریانپور نوشته که من با آنچه در مورد پرزیدنت کارتر و دموکرات ها نوشته شده است هماهنگی ندارم. ضمناً به لیست مولانا و رومی لازم است نام سعدی نیز اضافه شود. حالا اینم به انگلیسیه و یک صفحه هم هست، نوشته که وردالوجی بای بزرگ مهر، A letter to humans، یک نامه به بشر، به انسانها یا به بشریت، human being میشه بشریت ولی این humans یعنی انسانها. در اصل اینو به انگلیسی نوشتن، الان وقت خوندنش نیست. اگر آقای آریانپور این رو به فارسی ترجمه کنه من براتون میخونم. این دوستمون یک ایمیلی فرستاده، فقط بالاش نوشته زمنه، حالا نمیدونم زمنه چی. بذارید ببینیم که این ایمیل یه فیلمی هست نشون میده. آها اینو من یه بار دیگه دیده بودم، ولی بذارید براتون نشون بدم که واقعا بعضیا چجوری بلدن بیزینس کنن و بعضیا چه پولایی میدن برای یه سیخ کباب
و یه جای دنیا هم چه کسایی میمیرن برای یه لقمه نون. این آقا نمیدونم چون انگلیسی هم خیلی خوب نیست، حالا این آقا یا افغانیه یا تاجیکه یا ایرانیه، ولی گوش کنید با هم یا ببینید این داره چلو کباب درست میکنه. It's a late night favorite of Londoners, but this restaurant reckons it's created the king of all kebabs and they're calling it the royal. The chef on the میگه آخر شب و اینم آشپزه داره چلو کباب درست میکنه. اتفاقا چلو کباباش خیلی به نظر من قلابی مثل کبابای که خودمون درست میکنیم، مثل چلو کبابای معمولی نیست. بعد با همه با دستم به همه چی میماله. البته همینجا هم آشپزا واقعا وقتی هم شما رو دعوت میکنن تو آشپزخونهشون که اون میز گرون و به اصطلاح با افتخار، ولی اونجا هم اینا و البته یعنی باور بر این هست که ایشون دستش تمیزه، به همین خاطر دست به همه چی میزنه. حالا شما همین نگاه کنید تو قسمت سالاد و میوه و اینا هم دست میکنه، در صورتی که اینجا اداره بهداری نمیذاره همچین به اصطلاح کاری انجام بشه و میگه شما هر قدم تمیزی باز دستکش بپوش، دستکشایی که مخصوص دست زدن به خوراک است. ولی ببینید که این آقا با این پیشبندش کبابا و اینا رو لمس میکنه، بعدم با دستش، حالا خودتون ببینید بهتره دیگه تا من توضیح بدم. میگن دیدن یک تصویر بهتر از گفتن هزار کلمه است. It's a late night favorite of Londoners, but this restaurant reckons it's created the king of all kebabs and they're calling it the royal. The chef Ander Sharon has sourced the best ingredients from around the world to create a mouth-watering masterpiece, which also comes at an eye-watering price, a whopping 925. اسمش هم گفت شاهان، آندرا شاهان. بعد میگه که این داره خوراکی حاضر میکنه که دهنتون آب میفته، البته قیمتش هم باعث میشه که اشکتون در بیاد و چشمتون آب بیفته. ولی میبینید که دوستان این من ترجیح میدم که این رویال کباب رو نخورم و این آقا هم که دستش نمیدونم والا چی میگه. pounds a portion. If you have the money, if you have to do fast, there is, you know, if you happy to pay the price, and then you can, there is a choice, and then you can have it. Is it really worth the price tag of 925 pounds? Yes. 925 پوند که تقریبا بعض وقتا این پوند به 2 دلار میرسه، یعنی بالاتر از 1500 دلار 1700 دلار یه یاره چلو کباب هم نبود، فقط کباب بود. من که والا برای این سه تا 9 دلار بیشتر نمیدم. We have all invoices what we pay meat and the other stuff, and then easily, and then you can calculate and close my effort, my idea. Along with the milk-fed lamb and minced goat is the finest Japanese wagyu beef. And of course, no kebab is complete without the salad. And here it's drizzled with balsamic vinegar that costs £180 a bottle. So, Nick, that's the vinegar that we are using in the royal kebab. As you see, it's come with the royal secure box. Even there's an instruction manual to help to use it. Kalinda Guvinch is the food scientist who advises the restaurant. میگه البته این کباب که ما 925 پان میفروشیم برای که خیلی چیزاش گرونه. یه شیشه کوچولو روغن زیتون ببینید تو چه قطعی قشنگی اومده، صد خورده. یادم هفته پیش اینجا روز تکیلا بود و تبلیغ میکرد، میگو یه تکیلایی نمیدونم 3 میلیون دلاره برای که شیشهش پر از الماسه. و اون یکی میگو که من ترجیح میدم یه تکیلای 20 دلاری بخورم، چون وقتی هم میخورم دیگه کر نمیکنم، یعنی دیگه نگران شیشهش نیستم، یعنی انقدر مست میشم که نگران شیشهش نیستم. در هر صورت اون وقتا میگفتن دارندگی هست و برازندگی، ولی ما میبینیم الان دیگه این دارندگی ها دیگه داره خراب میشه. یعنی یه کارایی میکنن همه دلشون میخواد از اون یکی دیگه غیر معمولی تر بالاتر باشن. همین الان این دادگاه این مردکی که مسئول انتخابات ترامپ بوده، آقای منفورد یا هرچی اسم کوفتیشه، ببینید این آدم 69 سالشه ولی به جای این که بره یه مؤسسه باز کنه، دو تا بچه رو بفرسته مدرسه، دو تا زن که مثلا از لحاظ بچه و اینها وضعشون بده کمکشون کنه، همش لباس 15 هزار دلاری، لباس 20 هزار دلاری، خونه چند میلیون دلاری،
و جالب اینه که اینا همیشه مثل چاخکن ته چاه هستن. میگه سه سال پیش 2016 دیگه الان در میگه این انقدر بی پول شده بود که از این اون قرض میکرد، الان رفیقش رو آخه که شریک دوز بود و رفیق غافله، الان اون اومده بر علیه این توی دادگاه همین الکساندریای اینجا توی دادگاه فدرال داره براش بر علیه این شهادت میده. And he listed some of the other ingredients that... هیچی آقا، بی خود این آقا سوراخ دعا رو یاد گرفته چجوری و کجا پول در بیاره. اینم از این ماجرا. حالا این قوطی روغن زیتون انقدر، مگه من میخوام قوطیشو به خودم بمالم؟ در هر صورت اینم از این ماجرا. میگه با اختلاط با ملت ها پاکستانی ها و مصری ها را دروغگوترین و ساده ترین در فریبکاری یافتم. هم دروغگوترین هم ساده ترین. این مرد چه کار میخوره و ما کف دست خون یا کف بین دیده و شنیده بودیم. این مصری تازهش را کاکا جون جمله بندیت خیلی غلطه، یا با این تلفن دستی داریم می‌نویسی؟ خودت این جمله تو بخون، اصلا این جمله تو برای من تو اون آدیو بخون بفرست. این چی آخه؟ با اختلاط با ملت‌ها پاکستانی‌ها و مصری‌ها را دروغگوترین و ساده‌ترین در فریبکاری یافتم. این مرد کون میخوره، کون میخونه. ما کف دست خون با کف بین دیده و شنیده بودیم. این مصری تازه اش را تقدیم میکنه. خیلی خرابه جمله، خیلی خرابه. ببینیم حالا شما این ویدیو، امیدوارم از نوشتت بهتر باشه. البته اسم این نوشته رو گذاشتید که چی؟ تجربه زندگی. درباره این کفبینا و پیشگو کننده ها و اینها، اینجا متاسفانه تو آمریکا هم که اینقدر ادعا میکنن خیلی پیشرفته هستن، اینا هستن. و جالبه که تو تلویزیون هم میاد، بعد طرف میشینه هی اینجوری میکنه، میگه یه کسی تو فامیلتون هست اسمش با تی شروع میشه، بعد اونم میگه تام تونی. خب کر خر، این چه مشکلی از زندگی به اصطلاح حل کرده؟ چیزایی رو پیدا میکنن که یه اسمایی کامن هست، یعنی مثل که مثلا شما یه کسی رو تو ایران یا تو عربستان بشونی بگی که من یه کسی میبینم تو فامیلتون اسمش با مه شروع میشه، بعد اونم بگی آه محمد. خب معلومه دیگه، بعد یه نفر از شما فوت شده، شما خیلی به فکرشی، او پدر بزرگم. خب این چه پیشگویی کرده برای شما؟ یا چه کفبینی؟ هر جا میری اینجوری کرده، کفبین نمیدونم 10 دلار. خب این اگه میتونست کاری بکنه در زندگیش، خودش نمیشه صبح تا شب اونجا 10 دلار مردم رو تیغ بزنه. یه ویدیویی هست اگه کسی میتونه برای من بفرسته، من اینو چند بار نشون دادم بازم نشون میدم. میگه توی شهری وقتی یکی از این کفبینا ادعا کرد پیشبینی میکنه، باور کنید پلیس FBI میره سراغشون، میگه ما یک دختر اینجا گم شده مرده و اینا و شما میتونی کمک کنی؟ اونم اینجوری میکنه، میگه بله، نزدیک یه مزرعه خاکش کردن، نزدیک یه رودخونه، یه جاده هم نزدیکش. خب معلومه که این با جاده جنازه رو برده نزدیک یه مزرعه که کسی نباشه خاک کرده. اینی که هر الاغی هم میدونه. در هر صورت اون فیلمی که من بهتون میگم، این ستاره خانم از دست ما اشکش در اومده، این فیلمی که من میگم، یک پیشگوی، یه نفر ادعا میکنه که پیشگویی میکنه در شهر، سرش هم شلوغ میشه و اینها، یه خبرنگاری بهش زنگ میزنه میگه ما میخوایم بیایم از این برنامه شما یک ریپورت یا یک گزارش تهیه کنیم. اینم با ناز و عطفار و اینها بالاخره بهش وقت میده. خبرنگاری که میاد اونجا میگه که خب حالا برای که آزمایش کنیم این دوربین و اینها اینا نشستن، من میام اینجا، شما به اصطلاح به من بگو که آینده من چی میشه. تا میشینه میگه مثلا تمرکز کن فلان، خبرنگاره کشیده میزنه تو صورت مرده. مرده دعوا چرا میزنی؟ میگه مرد حسابی، مگه تو نمیتونی پیشگویی کنی؟ من الان 3 روزه به تو زنگ زدم، من از 3 روز پیش تصمیمم این بوده که بیام اینجا تو رو بزنم آبروتم ببرم.
اگه میشد اینا رو آبروشون رو یکی یکی ببرن مغازه‌شون رو تعطیل کنن بد نبود. حالا بریم قبل از اینکه اشک دیگران هم در بیاد این ویدیویی رو که دوستمون فرستاده تماشا کنیم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في هذه حالة سيدي نفسي خالص أنيك موضع سجودك كش دعوة بالكاميرات وبالهيصة اللي حواليك دي خالص في مس ما أعرف شو اللي فيها في حاجة في جسدها يدون يرد على الدراب الطلعوي برا في النور كله سيدي ذاك زي ما هو عايز متخفيش كمان كمان فوق برا فوق كله كله سيبيه يمشي سيبيه متخفيش متخفيش كله هناك كمان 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 اتأكد بس حبا في رسول الله اوضح من كده كمان شنو كله هناك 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 اللهم صلي وسلم وبارك. این هم از همون شعبد بازی ها چون ایشون مسلمون تشریف داره رفته نشسته پشت سر دختر جوان و به جای اینکه دستشو بگیره با کونش سر کار داره. خانم لیلا خانم میگه اشکش در نیومده، از خنده اشکش در آمده، داره عربی حرف میزنه. بله این دوست ما چون در خلیج فارس زندگی میکنه و کشورهای عربی، بیشتر فیلمایی که برای من میفرسته معمولا عربی هستن و بعضی هاشون زیرنویس انگلیسی داره، ولی هرچی این هم یکی از همون کلاش بازی هاست. البته بعض وقتا من فیلم هایی که اینجوری نشون میدم این دوستون میگه آقا تا آخرش نگاه میکردی. دوست عزیز، برای تلویزیون اگر شما برنامه ساز باشی تهیه کنی اینا رو بیاری، خودت میدونی چند دقیقه است، خودت میدونی کجاش جالبه. برای من که اینا رو میخوام به عنوان داخل برنامه فقط برای تنوع و اینکه این برنامه واریته باشه، واریته همون تنوع ورایتی، در هر صورت اون نمیتونم فیلم ها رو، چون نمیدونم حالا بعدش چه اتفاق میفته، من نمیدونم بعدش میخواد تنبول این زنه رو بکشه پایین یا میخواد کبریت بگیره زیر چیش آتیش بزنه، اینه که نمیتونه. اینه که به شما میگم یه برنامه درست کنید، مثلا 5 تا 10 تا از این فیلم ها رو به من بگید اینا رو نشون بده، اون وقت من نشون میدم. البته فیلم لختی نباشه، فیلمی چی نباشه، چون بهتون گفتم قانون یوتیوب، قانون فیسبوک، قانون آمریکا برخلاف این چیزی که دوستان نمیدونن و رعایت نمیکنن، اینا رو همین آقای الکس جونز رو از یوتیوب و فیسبوک و اینها با یک تیپا انداختن بیرون. این مردکه دیوانه میاد خبرای بد میگه. راستی برای این لیلا خانم یه آهنگی برای شما میفرستم، من نمیدونم شما اهل آهنگای کانتری میوزیک هستی یا نه. آهنگای کانتری میوزیک خیلی ساده حرف میزنه و میگه مثلا این داشتم من امروز همینجوری رادیو رو میچرخوندم دیدم یه جاش داره راجع به مالیات میگه، گفتیم از اخبار گریزان بشیم بریم سراغ موزیک و اینها. رفتیم تو کانتری میوزیک 98.7 اونجا این موزیک رو گذاشت و خیلی قشنگه. مرده میگه که اولا من باور دارم بچه ها باید بچه بمونن و از بچگیشون بازی و اینها استفاده کنن و بذاریم بچه باشن. بعد میگه من باور دارم بیشتر زنها مقامشون مثل امام و پیغمبره، مثل معصوم اینقدر. بعد میگه من باور دارم که خبرها همه خبرهای بده. بعد میگه من باور دارم که دنیا نصف اون چیزی که ما میفهمیم بده هم بد نیست. خیلی قشنگه ها، وقتی آدم اینو گوش میکنه یه امیدی بهش دست میده. پیدا میکنم بهتون میگم. بله where is the beef، بیف توی استابله، همین بود دیگه. دیدید داره دست میماله به پشت این دختره، حالا لابد خانوادش هم نشستن اونجا، پیر مردی نشسته، دیدید پیر مرده تاسه مو نداره نشسته پشت سرش، من نمیدونم این از کونش میخواد پیشگویی کنه. در صورت اینه، حالا میخوام من براتون اون ویدیو رو بعد بفرستم شما نگاه کنید. و یه پیام دیگه هست، فکر کنم این پیام فرخ بوده، بذار من ببینم. آره این 8 ثانیه‌ای هست که چیزی نگفتی، پاکش کنم بره و دیلیت. خب
اون دوستی هم که از 240 زنگ میزنی برنامه های دیگر رو میذاری و اینها، شماره تو بلاک کردم. حالا میدونم شما هی میتونی شماره دیگه درست کنی، ولی میخوام ازت کار بکشم. شما هی شماره درست کن بفرست، من هی بلاک میکنم ببینیم که خسته میشه. چون بلاک کردن الان بهتون نشون میدم، نگاه کنید اینجا وقتی این پیام ها میاد، آخه یه چیزی هم یاد بگیرید. شما فکر میکنی حالا یاد گرفتی یه دستگاه خریدی $15 یا نخریدی اصلا مجانیه. وقتی که مثلا من این پیام فرخ رو دارم پخش میکنم، نگاه کنی بزنید این ماوس هم ماندی، میخوام بندازیم بیرون همون ماوسه. ببینید این چون با گوگل وایس هست و توی ایمیل من جیمیل من باز میشه، این سمت راست این پیام بالا اینو نشون میده. حالا نگاه کنید ما این پیامو داریم گوش میدیم. این تلفن که جواب نمیدی و همین دیگه جواب دیگه فرخ، یک ساعت از مردم با مردم برای مردم با حمایت مردم شما پیام بذار من در اسرع وقت زنگ میزنم، اینا جواب نیست؟ انصافت کجاست؟ این جوابه. حالا تازه جالب اینه که قبل از اینکه شما حرف بزنی ما جوابونو دادیم، حالا نوبت شما 3 دقیقه صحبت کن. 3 دقیقه هم صحبت کرده ولی چون حالش خوب نبوده و در رابطه با اون برنامه بوده و اینها، ما اینو میذاریم تا یکم حالش که خوب شد یه 5 دقیقه 10 دقیقه یه روز باهاش صحبت کنیم. ولی میخوام بهتون بگم ببینید من اینجا که میام الان میتونم بیام روی این علامت تلفن زنگ بزنم با آقای فرخ، میتونم بیام اینجا براش چیز بفرستم، تکست بفرستم، چی بهش میگن تو ایرانیا، پیامک بفرستم، یا میتونم بیام اینجا. اینجا نگاه کن، اینجا وقتی میام میتونم فوری بلاکش کنم، میتونم این پیامو دیلیت کنم، میتونم این پیامو دانلود کنم نگه دارم، میتونم بفرستمش توی بایگانی. حالا شما 2 بعد از شب بشین رنگارنگ و گوش کن، بعد هی زنگ بزن اینجا. ولی بیچاره من دارم بهت میگم این امکانی که هست، بیا حرف بزن، نظرتو بگو. میدونم شما تو 2 تا رژیم دیکتاتوری بزرگ شدی مثل من، رژیم شاه و رژیم شیخ، بلد نیستی حرف بزنی، باید یاد بگیری. آقا بیا برو 3 روز 4 روز یک کلاسی، این نوا کلاس گویندگی میذاره. بعضیا حسن، حالا یه دوستی داریم اسمش نمیخوام بگم، این SMS خیلی ممنون آقای فرهاد، میگه تو ایران بهش میگن SMS، اینجا میگن، اینجا من بعض وقتا با چیز که میفرستم میگه پیامت فرستاده نشد، میخوای به صورت SMS بفرستی؟ میگم والا ما فکر کردیم همه این پیامک ها به صورت SMS، مگه به چه صورت بوده؟ بعد اون روز دخترم گفت که این مال آیفون، اینا یه چیزی درست کردن به نام آی مسیج، و گفتم چه کوفتیه که نمیره، گفت آره اینجوری. درست، ممنونم، متشکرم، خیلی خوشحالم، چون من هر روز که این برنامه رو دارم یه چیزی یاد میگیرم از شما، و تمام هدف برنامه رادیو تلویزیون اینه. فقط دیدم اون روز سعید داره برای دیگران توضیح میده که آقا اینقدر به هم دیگه فوش ندید، رادیو تلویزیون برای تفریح، برای وقت گذراندن. حالا توی این تفریح و وقت گذراندن اگه یه چیزی هم یاد گرفتی چه بهتر. البته هست رادیو تلویزیونی که شما میری ثبت نام میکنی، سر یه موقع میشینی سر کلاس، اون میاد، اون دیگه تلویزیون نیست، اون کلاس درسیه که به وسیله این وبینار و وب سمینار و اینا برات فرستاده میشه. و اما خانم ستاره همشهری عزیز ما نوشته که درود آقای سوربی، من شنیدم توی بندرعباس هم کاری به نام زار دارن که مردان حق باز خودشون رو داخل محفلهای زنان اسکل که فکر میکنن جن زده شدن میرن و همه را به قول شیرازی ها دست پلکو میکنن و خلاصه جن همه را میگیرن. حالا در رابطه با جن یه چیزی هست، اجازه بدید من این تبلیغ آقای جعفری رو بذارم. من متوجه شدم نور اینجا خیلی قرمزه، الان میام سراغتون، یک لحظه ببخشید. از بس هوا گرم بوده
امیدوارم حالا بهتر شده باشه. اینم از این. بله آره یکم بهتر شد، یا حداقل به نظر خود من بهتر شد. مثل اونایی هست که میرن جراحی پلاستیک میکنن، هر کی مینتش میگه وای این چرا اینجاش اینجوری بود، چرا اینجاش اینجوری بود، ولی خودش هر روز که خودش میبینه کیف میکنه. بله داشتیم چی میگفتیم؟ خیلی ممنون آقای فرهاد. آره درباره این جن گرفتن یه فیلمی هست مال آفریقا رو نشون میده که یه نفر از اینایی که مدیسین من هستن میاد آرد میریزه رو سر یه کسی، یه مشت کتکشم میزنه، بعد فکر کنم طرف میگه آقا جن من رفت راحت شده. این ماجرای جنگی رو اینا هم همیشه بوده و هست. و اما آقایی به نام آرمان مجیدی یک نوشته ای رو از این فیلمه، این فیلمه میدونید که یه آدمی بود بعدم اومد رفت تو تلویزیون نوریزاده، بعدم کردنش بیرون اگه اشتباه نکنم همونه، بعد این گفت که سپاه پاسداران اسم مستعار من رو رمزش رو پیدا کرد و فلان، برای خودشون دکون درست میکنه. در صورت یه نوشته ای هم برای خودش نوشته که مردم را خسته و دلزده کردید، کی میخواهید از خواب بیدار شوید؟ و لابد تصور میکنید روی سخنم با حکومت اسلامی است، اشتباه میکنید، سخنم با گروه های سیاسی مخالف حکومت اسلامی است. حالا انگار اونا به حرف این گوش میدن. امروز آقای دکتر رضا سلامی برای من یک ویدیویی فرستاده بود که پوتین داره روسی حرف میزنه، بعد زیرش ترجمه فارسی نوشتن، درست و راستش من نمیدونم، بعد میگه که ازش پرسیدن راجع به بمب اتم ایران، گفته بله ایران به ما گفت که بمب اتم میخوایم بخریم، گفتیم که ما همچین کاری نمیکنیم، ما اگه همچین کاری میکنیم سازمان ملل دادش در میاد. حالا انگار کسی آقای سلامی، این یونایتد نیشن عزیز من سازمان ملل نیست، سازمان دوله. اگه میخوای ببینی کسی بهش محل نمیذاره، شما برو قطعنامه ها یا رزولوشن هایی که اینها تصویب کردن درباره اسرائیل و کشورهای دیگه و هیچ کس اجرا نکرده رو بنویس. بعدن حالا راشا که از خدا و پیر و پیغمبر نمیترسه، از یونایتد نیشن ترسید، به ایران بمب اتم نفروخت ولی نمیدونم 500 میلیارد دلار گرفت ازشون، بهشون نیروگاه اتمی داد. اولا اون موقعی که نیروگاه اتمی شروع شد عزیز برادر، بابا یه چیزایی رو بخونید محض خدا، این زمان شاه بود، بعد اینا میخواستن وردارن عوض کنن فلان، بعدم اصلا قرار نبود مال آلمان باشه، مثل که قرار بود وستینگ هاوس آمریکا باشه، چیزی که از آمریکا زور گفته بود، گفته بود اگه اینو خریدی باید سوختش هم از ما بخری، اونا هم گفتن نمیخوایم، رفتن با آلمان. بعد آلمانیا به خاطر تحریم ها و اینا این کار نکردن، ایرانیا رفتن سراغ روسیه. بعد برای آقای سلامه می نویسم، خب عزیز برادر هم شهری خوب، شمایی که فکر میکنی خیلی فرهیخته هستی، حالا اینو برای من فرستادی، من اینو گوش دادم، اصلا به وجد آمدم که آقا چقدر من دانشمند شدم، امروز فهمیدم که این پدر سوخته آخوندا با این پدر سوخته پوتینه، خب من حالا باید چیکار کنم؟ برنامه فردای شما چیه؟ میگی من که برنامه ندارم، ما فقط مردم رو آگاه میکنیم، بعد خود مردم عمل میکنه. میگم آقا اسم یک کشوری، من به این دوستان کمونیست کارگری میگم، همشون دکترن، یعنی دستشون به آب سیاه‌سفید نخورده، باباشون پولدار، فرستادتشون اینا، هیچ کدومشون هم باباشون خانوادهشون هیچ کدوم کارگر نبوده، ولی اومدن شدن مثل چگوارا دیگه، مثل چگوارا، مثل همون فیدل کاسترو. حالا اینا میخوان بیان از حق کارگر دفاع کنه. خب میگم آقا شما یک کشوری به من نشون بده که این حزب کارگر موفق شده باشه و اون کشور وضعش خوب شده باشه. این برای کمونیست هم همینه ها. اگر میخواین اولینش باشین پس دیگه اسم اونا رو نگین، حزب کارگران و نمیدونم انجمن کارگران و جنبش کارگران و مساوات و بقیه، یه چیزی برای خودتون بندر آوردی، الان در آوردن دیگه، جمهوری دموکراتیک ایران، یه چیزی بگین که مردمم ندونن چیه، درست مثل خمینی که یه چیزی گفت که مردم نفهمیدن چی چیه، رفتن امضا کردن و رأی هم دادن، خب با خودشون افتادن تو قوطی. بعد میگم آقای سلامی،
خب شما که طرفدار رضا پهلوی هستی زنگ بزن به دفتر رضا پهلوی بگو آقا من امروز این ویدیوی بسیار ارزشمند رو پیدا کردم، شما چی دستور میفرمایید؟ دوستان اگه کسی درباره IRS و مالیات پولای رضا پهلوی لینک معتبری داره، مثلا نیوزویک نمیدونم نیویورک تایم جایی چیزی نوشته بفرسته، چون این خانم گفته بود من ندیدم همچین چیزی. و ماجرای زمین و اینها از این که این هم خانواده شاه جنوب فرانسه و این برانور جزیره و اینها، اتفاقا یه دوستی پیام گذاشته بود گفت آقا شما توی برنامه گفتی که 80 سال پیش هم این چیزها رو از ایران میدزدیدن و میبردن بیرون، اینها یه خبری رو از نیویورک داشتی میخوندی، گویا کتاب شعبان جعفری که به شعبون بیمخ معروفه توی اون کتاب نوشته که این میگه شعبون با یکی از این سفیرا بوده، میدونید که سفرای ایران بزرگترین شغلشون آوردن خانم برای شعبان جعفری بوده وقتی ایشون میرفته خارج و بردن این به دکتر بعد از اینکه سوزاک میگرفته یا مرضای مقاربتی میگرفته. این سفیرای ایران که اینقدرم حالا میان تو رادیو تلویزیون من سفیر شاهنشاه بودم، شغلشون این بوده برای این و اون خانم بیارن و آقای شعبان جعفری رو بعد از کسافتکاری هایی که میکرده ببرن دکتر، سوزاکشون نمیدونم سفلیس و ایناش خوب بشه. شعبان جعفری میگه با یکی از این سفرا بودم در یک کشوری و خیلی عصبانی بود یه روز. گفتم چرا اینقدر عصبانی هستی؟ گفت این پسر اشرف آمده و یه وسائل، ایشون هم به من گفته بود که این چیزایی که تو میگی زیر خاکی، همین عتیقه و اینها رو آورده اینجا میفروشه و من بهش گفتم که این کاری که میکنی شما ضربه میزنید هم به ایرانی ها هم به فامیل خودتون و شما اصلا به پول احتیاج نداری، چرا این کارا رو میکنی؟ میگه اون چیزی نگفت، مادرش اشرف فردا زنگ زد که تو غلط کردی به پسر من همچین چیزی گفتی و گورتو گم کن برگرد بیا ایران. یعنی اشرف اینجوری دخالت میکرده توی حکومت پادشاهی. و اگر میبینیم شاه اصلا یه آدمی که نمیدونسته با چی کار کنه، برای که از اون بر پدرش اون به اصطلاح جذبه و بزرگنمایی که برای خودش درست کرده بود، از این برم این خواهره اینجوری چی میکرد. این دوستمون که پیغام گذاشته بود و ممنونم از پیامشون، درباره بچه بختیارم به من گفتن که این پسری که تو نشون دادی این یکی از دست گلای بختیاره. بختیار گویا ایشون هم مثل آخونده دو سه تا زنگ گرفته بوده و اون یکی که من فکر کردم این رئیس پلیس بوده تو اون شهره، گفتن نه اون اسمش ایو بوده، حتما بر حسب دی بر چی میگفتن بر وزن دیو اسم اون ایو بوده و گویا یک سال بعد از مرگ پدرش یا قتل پدرش اون مرده. گفتم خب خوب شده دق کرده از خجالت، کسی که رئیس پلیس یه شهری باشه تو همون شهر پدرش رو که باید تحت محافظت باشه میبینه. بعد میگه که نه اینا دو سه تا هستن، دخترش هم هست. گفتم آره من مصاحبه دخترش رو دیدم. در هر صورت دوستان اگه میخوان پیامی بذارن با اسم و با ویدیو و اینا، با همه نوعش میشه انجام بدید. همین چند دقیقه دیگه من این پیام رو از خلیج فارس، این دوستمون اتفاقا گفته بود این هفته اینقدر اینجا گرمه که من ممکنه نرسم این برنامه رو درست کنم، و براش نوشتم که باور کن بعضی وقتا من که میام از گرما میگم خوراک نخورم، چون اگه خوراک خوردم حال جویدن و خوردن ندارم، ممکنه خفه بشم و میدونم. به قول اون دوستمون اون شعری که میگفت چگونه شهر دهم عمق خستگیم را، حکایتی کنم که انگار کوه کندم، یه چیزی اینجا. بله ایو اسم بسیار فرانسوی است، مثل ایو مونتان. خانم دکتر بهیه جیلانی که ایشون در پاریس هستن پایتخت فرانسه، میگن ایو اسم فرانسوی. اینجا فکر کنم آدم و حوا رو میگن آدم و ایو، حوا رو میگن ایو و برای زنا اسم حساب میشه، ولی اسم بعضی جاها زن و مرد نداره. حشمت به زن میگفتن، به مردم میگفتن، عزت به زن میگفتن، به مردم میگفتن. کیانوش من دیدم اسم مرد هست، اسم زن هست.
آقای فرهاد که لطف داره همیشه به ما، میگه که من وقتی برنامه شما را میبینم از همه چیز مطلع میشم. آقا فرهاد، میدونم شما تو ایرانی، حمایت کردن از اونجا هم برای شما مشکله هم برای ما دریافتش غیرقانونیه، ولی لطف کن هر وقت که خواستی به نیت تلویزیون مردم برای این بچه هایی که میخوان برن مدرسه، از این کولپشتی های مدرسه، کفش مدرسه، وسائل ورزشی و اینها بخر و ببر بده به مدرسه شون، برو تو دفتر مدرسه بده بهشون. این امیدی که ما میگیم امید نادان، اتفاقا یه دوستی من صحبت میکنم میگم خیلی مواظب باش، دیدم ویدیوشو گذاشتی و ازش تعریف کردی، گفتم نه عزیزی من این 4 سال 5 سال پیش من خودم اصلا اینقدر فوش میداد و اینا، ولی حالا چیزایی که میگه من نمیدونم چه اتفاقی افتاده، زنشو اسیر گرفتن، خانوادهشو اسیر گرفتن، پدری مادری، ولی الان عوض شده، ولی یه چیزایی رو درست میگه. این مشکل ما همینه. آقا اگر نایاک یه چیزی رو درست میگه، من میگم اینو درست میگه. حالا اگه ما جامعه ای ساختیم که آقای همایون مبصری به من میگه آقا شما اگه میخوای بگی درستم میگه، اینو از قسمت نایاک بیار توی نامه دیگه بنویس بگو درست میگه، یعنی خودمون خودسانسوری و ترس، خب این دیگه نشون میده جامعه ما جامعه بدی شده. جامعه ما جامعه شده که منیم که قدرت ندارم دیکتاتورم، شما هم که قدرت نداری دیکتاتوری، آقای ناصر پولی ممقانی هم دیکتاتور، میره مغازه طرف میخواد بمب بذاره، نمیدونم ببنده بشکنه، دیکتاتور یعنی چی؟ امید نادان یه حرف خوب میزنه، میگه مگه ما نمیگیم 6 میلیون ایرانی بیرونه؟ آقا این 6 میلیون هر کدومتون که اینقدر پوز میدین مرسدس و جگوار و فلان و اینها دارید، ساعتایی نمیدونم چند هزار دلاری دارید، ماهی 50 دلار بفرستید برای خانواده خودتون. خانواده 6 میلیون نفر تو ایران ماهی 50 دلار قوی تر میشن. وقتی قوی بشی احتیاج به 40 هزار تومن احمدی نژاد نداری که برای اون 40 هزار تومن سوارت بشن. خب وقتی اینو درست میگه، گور پدرشم کرده اصلا به من چه، من نمیشناسم اینو، میدونم یه بچه سوسولیه که اومده، بعدم میگن الان زنشم ازش جدا شده، نمیدونم. درست میگه ولی خیلی خیلی بد میگه و حالا آدم رو بد میکنه. این خانم جیلانی هم چشم دیدن اینو نداره. درصد ممنون و متشکرم دوستان عزیز. 3 دقیقه دیگه ما با شما هستیم، بعدش میریم سراغ این نواری که دوستمون فرستاده. معمولا ایشون نواراش بین 12 دقیقه تا 20 دقیقه هست و منم گوش نمیدم، صبر میکنم با شما با هم گوش بدیم. بعد موقعی که دارم به اصطلاح برنامه رو گوش میدم، اینجا قلم و کاغذ دارم، مینویسم و صحبت میکنم. درباره قلم و کاغذ، من الان چند روز یک عکسی رو از پتیت نگه داشتم، مخصوصا در رابطه با اون دوستمون خانم گلنار که هی خط خط مینویسن. شما هم از این دوستا داری که تکس براتون میکنن، های تکس دیدین تکس سلام دین من دارم میام سلام، به جایی که یک پاراگراف بنویسه بعد دکمه رو بزنه، هی کلمه کلمه میزنه و آدم رو واقعا دیوونه میکنه. اونو باید نشونتون بدم که پیدا میکنم موقعی که این نواره داره پخش میشه که دوستان ببینن اگه میخوان درباره یه فیلمی، درباره یک مصاحبه، درباره یک نوشته ای نظر بدن، همون جوری که نوشته رو باید از اول تا آخر بخونی بعدن نظر بدی، بله میشه در حین خوندن یادداشت کنی، ولی هی هر یک پاراگرافش که خوندی نظر نده، چون ممکنه مقاله بعدی، پاراگراف بعدی که خوندی نظرت عوض بشه. یادداشت کن در مثلا مقاله اول، در پاراگراف اول، پاراگرافو به ایرانی فکر کنم میگن قطعه، قطعه اول اینو گفته، صفحه دوم اینو گفته و نشون اونمون بدین. و اما ما نوار ایشون هم یکم زودتر شروع میکنیم، چون برنامه خودم هم 2 دقیقه زودتر شروع کردم و ببینم که کجا گذاشتمش براتون بگم. عقل بشر شماره 64، این رو هم وقتی ما میخوایم نشون بدیم میریم اینجا روی پلیر 3 پیام شما در تلویزیون مردم و اینم میاریم اینجا که اون شماره تلفن 703 957
نمیدونم تا کی میخواد کار کنه، ولی شما اینم داشته باشی، پلیر 3 و افکت 4. بله با این شماره تلفن 202 اگه تماس بگیرید خیلی بهتره. با هم بریم به آبهای نیلگون. این نیلگون یعنی رنگ نیلی، نه؟ خب ببینیم که حالا چی میشه. میگه که 23 مگابایته، یعنی سایزش خیلی بزرگ. شانس آوردیم حالا جیمیل و یاهو اینا هم فرستادن، ولی زمانش رو نمیدونم چقدره. سلام به شنوندگان و بینندگان محترم، به شنیدن این گفتار خوش آمدید. با ما باشید تا به مسائل وارد شده به مغزمون و خارج از ارادمون بیشتر آشنا کردید. در گفتارهای پیشین به افرادگری ایرانیان اشاره ها کرده ام. این زیاده روی بخشی از فرهنگ ما شده و باور بفرمایید. هر چه فکر کردم که چگونه و یا چه وقت و یا در چه موقعیتی ممکن است این کجگرایی مغزی با ادامه ایرانی بودن به راستگرایی مبدل شود، عقلم جوابی نداد و راهنمایم نشد. ایرانیان که پس از حمله عرب‌ها با ظلم بیکران با شلاق و شمشیر به دین اسلام گراییدند، با این حال چنان متعصب شدند که دین اسلام را تغییر داده و با تعصب و افرادگری پیشوای دینی شده و در میان مسلمانان اصلی شایعش کردند، به اضافه به مسلمانان متجاوز اشغالگر میهن و ملت و آیین و زبان همه نوع کمک را کردند. شهرهای تازه تأسیس شده مانند بصره و کوفه را ترک کرده و ساختند. اولین مسجد تزیین شده با نقش و نگار را بنا کردند. سیستم حکمرانی و اداره حساب عرب‌های صحرانشین چهار خلیفه اول را با تأسیس دیوان کاملا در دست گرفتند. در دمشق پایتخت امویان کاخ ساخته و آن را به شکل دربار پادشاهان ایران درآوردند. خلیفه معاویه و خلیفه های بعدی را پادشاهی آموختند. این سیستم در تاریخ اسلام و کشورهایش تا امروز همینطور ادامه دارد. چنان اساس و اصلی شده که اگر کسی بخواند آن را مخالف اسلام نخست و قبل از گرویدن ایرانیان به این دین، بدون تردید ناپدید و یا آب شده و کافر معرفی و خون ریختنش حلال می گردد. بیشترین کتاب‌های دینی و شاخ و برگ دادن به مذهب سنت را تألیف و به خور عموم دادند. بعد هم که با تیز شمشیر قزلباش‌ها شیعه شدند، چنان متعصب گشتند که هر گونه بحث درباره مذهب‌های دیگر اسلام برایشان کفر و گمراهی شمرده شد. برداشت شخصی هم از جریان‌های تاریخ چنین است که ایرانیان زردشتی نام آهورامزدا را به الله تغییر دادند، اهریمن را به نام شیطان خواندند. چون خداپرستی و بهشت و دوزخ و اغلب اصول دین آسمانی در بیشعوریشان بود، از این رو در برابر دین جدید مانند خود عرب‌های حجاز مقاومت نکردند. تسلیم سریعشان علت دیگری داشت که ظلم و ستم رژیم ساسانیان بود. افرادگری و بناه بردن به نیروی غریبی نجات دهنده بخشی از انباشته های بیشعوریشان بود. خود را با تمدن و برتر از عرب ها می دانستن. برای سربلند کردن در محیط زورگویی نیروی اشغالگر متجاوز چاره ای جز وارد شدن در سیستم و سپس بالا آمدن نداشتن. این یکی از خصایص ایرانیان است. در ورود و مخفی کردن حقیقت احساسات استاد گشتند. نفاق و تظاهر را از روز نخست اسارت انجام دادند. ابولؤلؤ در مدینه برای اولین بار آسیاب آبی ساخت. چون با او بدرفتاری می شد، برعکس اکثریت تحمل اهانت نکرده و خلیفه دوم را کشت. اگر این فعالیت ها و تغییر دادن عقیده را طی زمان کنار گذاشته و به امروز خودمان بپردازیم، به سادگی در میابیم ما انبار ارث فرهنگ نیاکان افراطی هستیم. قبلا شرح دادم که فحش‌های ورد زبانمان ارثی است. این تنها دست آورد ارثی گذشتگان نیست،
حرکت بدن برای تعبیر و هنگام گفتار و طرز تلفظ عبارت‌های کش دادن کلمه‌ها همه ارث تحمیل گشته است. از خودمان ابتکاری نداشته و اختراعی بروز نداده ایم، ارث بردیم و به نسل بعدی ارث دادیم. در برابر هر صاحب مقامی خود را باید کوچک کنیم. کاش این کار را عاقلانه و با برداشتی صحیح انجام می دادیم. بدون استفاده از مغز عبارتهایی را تکرار می کنیم. گزافگویی ها بدون پایه و خارج از نیتمان واقعیت ماست. مثلا می گوییم چاکرتم، قربانت بروم، فدایت شوم، جان نثارم. هنگام بر زبان آوردن این عبارت ها ما احساس حقیقی را مخفی و فقط زبان را می حرکتیم. به علت ارث رسیده و انباشتنش در بیشعوری آنها را بدون اراده توتیوار و بدون کمترین اندیشیدن بر زبان می آوریم. برای اینکه به ناهنجاری این وضع پی ببرید، لطفاً کسانی که در خارج از ایران زندگی می کنند و به یک و یا بیشتر زبان خارجی آشنا هستند، این عبارتها را به زبان دیگری ترجمه و به یک خارجی خطاب کنند. آن وقت می توانند به عمق مسخره بودن عبارتهای ملی به ارث رسیده پی ببرند. در آنجا هم پس از کمی زندگی بدون شعور عبارتهای معمول به ارث رسیده در خارجیان را بر زبان می آوریم، بدون اینکه دنبال فراگیری اصل و فصلش برویم. مشکل این است که صاحبان مقام شرقی عموماً و ایرانی خصوصاً از شنیدن عبارتها شاد می شوند. به علت تکرار و تزریقش در مغز و انتقالش به بیشعوری آن را باور کرده اند. در بیشعوری و خارج از توان عقل با شنیدنش برای خود اعتباری بیش از معمول قائل شده و خود را برتر تصور و با این بی اندیشی پایان خود را می سازند. با گذشت زمان و ادامه ریاست، اگر اطرافیان عبارتها را هر ساعت و هر روز و در هر ملاقات تکرار نکنند، احساس افسردگی و ناراحتی بهشان دست داده، آن را اهانت تصور نموده و دشمنی شخص را در مغز می کارند. این تعارف‌های ظاهری و دور از عملی شدن و پر از تظاهر در اغلب کشورهای سنتی وجود دارد، اما در ایران یک وبای عمومی و افرادگری بی‌نظیر است. تعارف می‌کنیم که قابلی ندارد و با چندین برابر کردن نرخ مشتری را می‌چاپیم. اغلب ما به معنی این عبارت‌ها نمی‌اندیشیم و در دنیای نادانی توتیوار تکرارشان می‌کنیم. در فرهنگ نامه دنبال کلمه چاکر رفتم و این شرح‌ها را رفتم. چاکر، نوکر، بنده، فرمان بردار، گماشته، خدمتگزار. اسم نوکر بنده خدمتگزار. چاکر ده کوچکی است از دهستان مارز، بخش کهنوج، شهرستان جیرفت. چاکر پرور، صاحب و خداوند، ارباب، آقا، آنان که ملازمان و خدمتگزاران خود را نیک پرورد و در تأمین معاش و ترازی خاطر آنان بکوشد. چاکر پیشه، نوکر ارباب، مستخدم، کسی که پیشه و حرفه وی نوکری و خدمتکاری منعمان و محتشمان باشد. چاکر زاده، نوکر زاده، غلام زاده، نوکر خانه زاد، آن کس که خود و پدرانش در خانهش خدمت کرده و از نعمت آن خاندان برخوردار بودند. از شنوندگان محترم و با معرفت که در دیگر کشورها زندگی می کنند، دور دنیا گشته اند، تقاضا می کنم جلو آمده و یک کشور دیگر در جهان را نام ببرند که این عبارتهای ذلت نما را حکمرانانش در هر ملاقات از اطرافیان خواهان شنیدن باشند. وقتی که ملتی این چنین معیارها و فرهنگ عمومی در بیشعوری داشته باشد، چطور چگونه می شود از آن انتظار پیشرفت و شخصیت یافتن و یا بهتر شدن داشت؟ مثل اینکه همه ما بی فهم و بی فایده و بی خاصیت هستیم و باید چاکرگرایی یک زورگو را بپذیریم تا بتوانیم زنده بمانیم. کلمه خدایان، ناخدا، اربابان، ارباب، جمع رب و دیگر لقبهای گزافگویی بی اساس را برای پس نشان دادن عموم و سربلندی چوپان ساخته ایم. علی رغم دگرگونی سیستم دولتی،
تغییر سلسله سلطنتی، سقوط شاهنشاهی و انقلابی فقط به عنوان و نام اسلامی به سادگی بردیگی چوپان نو را قبول کرده و چاکرش شده و آماده فدا کردن خیش هستیم. همه چیزمان را در اختیارش قرار می دهیم چون همه ما بی لیاقتیم. با این حال در ایران قدیم و کنونی خیلی دانشمند دگر اندیش داشته و داریم، شخصیت های عظیمی که مورد افتخار همه هستند. پس چرا این کلمه ها و عبارت ها در فرهنگ ما هنوز معمول است؟ چون همه این بزرگان در زمان خود مورد خشم و تعقیب چوپان و ملاهایش بودند. دگر اندیشی دانشمند شدن را عملا در کشورهای ما حرام کرده، مگر اینکه در چاکر بودن چوپان باشد. تظاهر و ریاکاری بخشی از فرهنگ ما شده و هست. سخنانی میگوییم که مقصود ما نیست، چیزهایی را علم میکنیم که به آن نمیباوریم. آیا این تفسیر در شرح خودمون مورد قبول است؟ یا صفت و یا تعریفی دیگر میباید یافت تا قبول کنید؟ اوضاعمان خیلی خرابه. تکیگاه کلام آقای سربی. تغییر این فرهنگ بسیار دشوار است. دلیلش تکرار همین تعارف ها در میان ایرانیان خارج از کشور می باشد. تغییر بسیار در احوال و اوضاع در اثر انقلاب و فرار به خارج هنوز این فرهنگ را در بیشعوری ها تغییر نداده. عدم نجات از بیشعوری هنگام شرح این وضع بسیار روشن است. کسی که رهبری ایران را می خیالد و هر جا برای سلطنت از دست داده به دریوزگی می افتد، از کس و ناکس رشوه میگیرد، حقوق و حق نزدیکان را زیر پا میگذارد، هنوز از نمک و نمکدان و شکستنش سخن میگوید. خود را چاکر پرور میداند. موقعیت غرق بودن در اشتباه از بیشعوریش و بیشعوری طرفدارانش زدوده نشده. حقیقت این است اگر کسی موقعیت کمک کردن و سودمند بودن برای دیگران را در دست داشت، شکرگزار آفریدگار باید باشد که او را در آن موقعیت کمک کننده قرار داده. خودش که پدر و مادر و یا جای تولدش را انتخاب نکرده. نمکدانی که هنگام تولد در دستش قرار داده خودش به دست نیاورده و در ایجادش زحمتی متحمل نشده. میلیون ها تن نیازمند و بیتوان بر این کره هستند که خود انتخاب محل تولد و اختیار به زندگی خانوادهشان دخالتی نداشتند. چه شده که این شخص مانند آنان نیست؟ مقدر بوده در جا و موقعیتی دیگر به دنیا آمد و خود را در اختیار یا تصمیم اراده و قراری نداشته. بارها به اصول اجتماعی و اقتصادی معمول بر این کره اشاره کردم. این اصول دور از انسانیت بنا شده و به نفع اقلیت بسیار کمی است. همه انسان‌ها گلوار از آن اطاعت کرده و بنده اش شدند. کسی تغییر آن را در اختیار ندارد. همه ما از آن تبعیت می‌کنیم. در تاریخ انسان بر این زمین هرگز شخصی و یا پیامبری ظهور نکرده که این اصل‌ها را تغییر دهد. همه آن را صحیح شمرده و در عقیده های دینی به خواست خدا و تقدیرش ربط داده و واجب الاجرا دانستند. ما انسان ها گله های گمراه هستیم. نمیدانیم چه کار کنیم، برای چه دنیا آمده و برای چه از آن می رویم. آن کس که ما را آفریده از بازی گرفتن ما چه هدفی داشته؟ با تکرار عبارت های ارسی بدون فکر و دانستن معنیش اشتباه های نسل های گذشته را می تکراریم. هیچ عبرتی نمی آموزیم. همه مسائل را در شکل شعر و مثل گفته شنیده و بهبه و چهچه می کنیم، با اینکه از درک و شناسایی نزدیکترین چیز یعنی خودمان ناتوانیم. با نفهمی از این وضع خود را در مقام تعیین کننده سرنوشت ساز دیگران قرار می دهیم. از تکرار عبارتهای تعارفی هرگز دست بر نداشته و هر کسی را که با ریاستش بر ما سوار شد با این پوچ سخنها به بیراهی میبریم. نمیدرکیم که در مرحله نخست خود را فریب داده ایم. در گله مانده و بدون اندیشیدن انتظار داریم یک نیروی غیبی بر زمین آمده و ما را نجات دهد.
ناتوانی خیش را با توسل به این زنده و آن مرده عمیق‌تر کرده ایم. عجیب آنکه این صدمه ها هیچ اثری بر مغز ما نگذاشته و با فراری شدن از میهن انباشته های مغزی را با خود به اقامتگاه نوین برده ایم. آیا ما تنها گمراهان بیشعوری هستیم؟ همه فراریان سوی غرب از کشورهای عقب افتاده در میهن نو همان نیایشگاه ها و عقیده ها را پیروی و منتشر می کنند. نتوانستند موجبات این جا به جا شدن و تحمل کردن دردهایش را بیابند. هرچه این علتها یادآوری و تکرار شوند باز تغییری در بیشعوری ها نمیابیم. گفته های باقی مندگان رژیم گذشته و اظهاراتشان در وسایل تبلیغاتی و خاطراتی که نوشتند بهترین دلیل این واقعیت و وضع ناهنجار غیر قابل تغییر است. ما لعبتگان این روزگار هستیم که بدبختی ها را انسانی برای انسانی دیگر طرح و اجرا کرده است. به جای توسل به این زنده و آن مرده و یا یک نیروی غیبی از خود حرکتی نشان نمی دهیم. علت نه فقط نفهمی است بلکه ناتوانی که از همه سو بر اکثر انسانها بر این کره تور ذلت انداخته. تعارفهای بر زبان جاری شده من یک مظهر روشن از این وضع است. آیا می شود انتظار داشت که با اندیشیدن این وضع تغییر کند؟ امیدوارم چنین باشد. تغییر و بهتر شدن مغز بسیار دشوار و شاید غیر ممکن باشد. برای موفقیت شما در همه زمینه‌ها بهترین آرزوها را می‌کنم. شاد و پیروز باشید. خب خیلی ممنون. چون ایشون اول داشت میگفت ایرانی‌ها، بعد من میخواستم سوال کنم خب خود شما هم جز ما هستید یا نه، دیدم بعد که صحبت میکنن خودشون رو هم جز ماها قرار دادن. البته آقای سعید کاووسی هم اینجا هستن، خیلی خوشحالم، ولی سعید هنوز حسابش رو نه با خودش تسویه کرده نه با دوستان که بگه جز ماها هست، خنگ هست، دروغگو هست، چاپلوس هست یا نیست و از ماها جدا شده. اگه از ماها جدا شده که هنوز با ما هستی یه چیزای اشکال داره. یه وقتی هم با شما صحبت کنیم. البته سعید ماشاءالله همش این برانوره و فکر ساختن پول و پول در آوردن، خدا بیشتره بده. خب یک مقاله ای رو من اون روز گفتم که آقای آریانپور فرستاده بود از آقایی به نام سام یا سم قنچی. این سام، سامان وقتی میان آمریکا معمولا میشن سم. حالا سمد آقام اینجا میشه سم، یعنی سعیدم شده سم. نوشته بود که بعد از دموکراسی چگونه از باز تولید استبداد در ایران جلوگیری کنیم. و یه خبر دیگه، من صحبت های این دوستمون حدود 15 دقیقه 16 دقیقه بود، تمام ایمیل ها رو برگشتم تا می، یعنی الان آگستیم، برج 8 هستیم، تا 5 که اون عکسی رو که شما از کاغذ خودت گرفته بودی که من نشون بدم به خانم گلنار یا دوستان دیگه که اگه میخوان یه جا زنگ بزنین، اگه میخوان یه جا یه چیزی بنویسین، همون موقع با عجله این کار انجام ندید. بعدم مثل فرخ گفته اصلا من نمیدونم شما چی گفتی که من این رو جواب دادم. حالا ببینید این خیلی ساده است. اولا این فیلم رو شما میتونستی بری نگاه کنی فرخ جان. وقتی شما به من تماس میگیری میگی صدای آب میاد دلنشینه، من میگم آقا اینجا آبی باز نیست، وظیفه شماست که اگه بعد رفتی فیلم رو نگاه کردی دیدی آبی نبوده و اون احتمالا از توی خونه خودتون بوده یا از توی کامپیوتر خودت بوده، بگی که من به اصطلاح اشتباه کردم و صدای آب از تلویزیون شما نبوده. خیلی چیزای کوچولو هست که رعایت نمی کنیم و اگه بخوایم همه رو بگیم میگن آقا فلانی خیلی نق میزنه. یه دوستی به من گفت آقا اون چیزی که شما تو فیس وبسایتتون نشون دادید من رفتم کلیک کردم اون کتاب و وصل نمیشه. گفتم شما با تلفن
بگید دیگه، بگید من با تلفن زدم، بگید من با وبسایت زدم، بگید من با اپل زدم، بگید من با ویندوز زدم، تا من بهتون بگم. این کتابی که 130 صفحه هست وقتی شما کلیک میکنید این مثل منبع آبه. میدونید مثل چی؟ فکر کنید که این لیوان دست شماست، میگیری زیر شیر آبی. حالا بستگی داره، اگه این شیر آبی مثل تلفن باشه یواش یواش میاد، اگه اینترنتتون وایرلس باشه یکم بیشتر میاد، اگر وایر باشه وصل باشه مثل قدیم باشه فوری میاد. بعدم بستگی به حجم این و اون منبعی که میاد داره که چقدر بریزه این پر بشه و شما بتونی بیاری این ور ازش استفاده کنی. اینجور نیست که یه صفحه که میاره یه صفحه مثل ویدیو نیست، مثل یه فایله، مثل یه پوشه است. 130 صفحه نوشته اونجاست، شما کلیک میکنی باید صبر کنی تا این بیارتش. بعد ایشون نوشت که عکس گرفتم نوشتم کار میکنه. ایشون نوشت که خب من میرم امتحان میکنم، اگر کار کرد که هیچ، اگر کار نکرد به شما خبر میدم. گفتم بی انصاف، اولا اگه کار کردم بگو کار کرد. رفتم با کامپیوتر امتحان کردم کار کرد. در صورت بعد ایشون لطف کرده بود نوشته بود که کار میکنه. در صورت این دوست اونم که گفت تکی کلام سوربی رو استفاده میکنم که کارمون خیلی خرابه، دوست عزیز من یک شبه به این نرسیدم. من از 1998 با ایرانی ها برنامه داشتم در رادیو تلویزیون های مختلف، با افراد مختلف کار کردم، کلاها سرم رفته. بعد سال 2003 بعد از 5 سال تجربه چی میگن عملی و مشاهده و اینها به این نتیجه رسیدم کارمون، آقای کاووسی جرئت نکردم بگم کارتون خیلی خرابه، کارمون خیلی خرابه، منم جزوی از شما هستم. ولی آقای کاووسی دلیلی هم که دوستان، یعنی دلیلی که از من بیشتر دشمن داره اینه که خودشو میکشه کنار، میگه شما بدین. خب اگه ما بدیم دیگه شما چه کار داری؟ و ما شما که پیدا کردی و خوب شدی برو دنبال کارت با خوبان باش و برای خودت یک بهشت روی زمین بساز. و اما آقای محمد خلیق میگه که چه دورانی از دلتنگی برای زیارت خاک وطنم در شهر فرشتگان داشتم در لس آنجلس. به لطف الهی بیش از 5 سال از بازگشت به موطنم گذشت. نه تنها از بازگشتم پشیمان نیستم، علارغم همه مشکلات و مسائلی که برایم ساختن خوشحالم که در صفوف ملت در رنجم در ایران هستم و هیچگاه سودای سفر به هیچ کشوری را در سر و در دل ندارم. امشب بعد از 3 شب مسافرت به شیراز و آباده و اقلید با خستگی شیرینی در سلامت به تهران بازگشتم و در پیشگاه بیکران احدیتش دست به دعا نشستم و از محضرش درخواست داشتم به همه مهاجرین دلتنگ و رانده شده، رو شما نوشتید راننده شده، رانده شده از وطن در خارج از ایران این سعادت را اعطا فرماید که بتوانند به کشورشان بازگردند و خدمتگزار ملت خیش همه با هم در کنار یکدیگر شاد و خوشبخت و ملتی آزاد و سرفراز صاحب کشور خود باشه. ما خیلی خوشحالیم. اینجا شما نوشتین امین و خیر پیش. امیدوارم شما جز اونایی نباشی که مثل اون خانم شهناز تهرانی موقعی که ویزاها رو گفتن هر کی نداشته باشه باید بره بیرون، از بیرون دوباره بیاد، این بنده خدا بلند شد رفت اسرائیل دیگه نمیتونه بیاد، بعد میگه نه دیگه من نمیام اونجا. در هر صورت بعضی وقتا میگن گربه دستش به گوشت نمیرسه، میگه پیف پیف بو میده. امیدوارم اینجا یه خلافی نکرده باشید، شما رو اخراج کرده باشن یا رفته باشی ایران اون زن قبلیت مثلا مهریهشو گرو گذاشته باشه. خیلی ها هستن مثل شما وقتی آمدن خارج زندگی کردن دیدن این خارج هم همون به اصطلاح در باغ سبزی بوده و چیزی که میگفتن
آواز دهل شنیدن از دور خوش است، وقتی اومدن نزدیک صدای این دهل گوششون رو کر کرد و برگشت و رفت. ولی این که شما میگید امیدوارم همه بیان در کنار هم، شما میتونید به من بگید در چه زمانی، در چه سالی همه ایرانی ها در کنار هم خوش و خرم با هم زندگی کردن؟ اینم شد مثل ترامپ. ترامپ شارلاتان هم اینجا میگه که Let's make America great again. خب ازش میپرسن وقت شما میتونی بگی که بیایم با همدیگه آمریکا را عالی کنیم، یعنی خوبه الان خوبه ولی میخوایم عالی ترش کنیم، این شعاره هیچ جاش اشکال نداره. ولی وقتی میگی again یعنی دوباره، دوباره یعنی یه چیزی قبلا انجام شده حالا دوباره میخوای برش گردونی اونجا. مثلا دوستانی که میگن آقا یاد قدیم بخیر، واقعا حاضرید یکتون برین تو اون شهرهای پردود و گرد و خاک و دعوا و فوش و فضیحت زندگی کنی؟ فقط یه خاطره خوشی دارین، اونم مثلا خاطره پدر بزرگ که بنده هیچ وقت نداشتم با مثلا حالا خاک کوچه هم قاطی میشه، به خاطر پدر بزرگت اون خاک و شن و دود و دعوا رو قبول میکنی، ولی حاضر نیستی بری اونجا به دو دلیل. یکی دیگه پدر بزرگ شما زنده نیست که شما رو بشونه رو دامنش و بغلش رو برای شما آب نبات بخره، و ولی اون داد و فوت و شوت و دعوا و چاقو کشیدن و زورگیری و اینها هست، از قدیم هم بدتر شده. اینجا هم آمریکایی ها میگن good old days، یعنی همون یاد قدیم به خیر، روزای قدیم. ازش بگو چه روزایی؟ موقعی که سوار درشکه می شدی، وقتی می رسیدی به یه جایی بعد از 2 ساعت نیم ساعت قنبل خواب رفته بود. دستان ممنونم، خیلی خوشحالیم آقای خلیق. ما اینجا یه دوست داریم آقای علی خلیق، ایشون عکاس و خبرنگاره، کارش هم درست. و ببینیم که بله دوستان اینجا روی فیسبوک اگر بعد از برنامه‌های ساعت اول چیزی بنویسین ما صحبت می‌کنیم، ازش استفاده می‌کنیم. یه خبر خوب براتون دارم، آقای احمد علی مسعود انصاری که 2 یا 3 تا برنامه با امید دانا اجرا کرد و بیننده‌های زیادی هم داشت، قرار هست که 15 آگوست، ایشون به اشتباه نوشته بود 15 می، 15 آگوست با ما باشن. 15 آگوست میشه هفته آینده، امروز 8 امروز 8 8 آگوست که ماه 8 و 15 آگوست. حالا ساعتش رو باید با ایشون به اصطلاح ردیف کنم و بعد به شما خبر بدم، و اگرم دیر برسید هیچ اشکالی نداره، چون بعدش رو یوتیوب به صورت بایگانی میمونه، رو فیسبوک میمونه، رو فیسبوک خود ایشون چندین بار پست میکنه و ما هم گهگاهی باز پست میکنیم و نشون میدیم. و اما تجربه زندگی رو هم دیدیم، بریم مردم را خسته و دلزده، اینم براتون خوندیم. همه چیزمان عربی است و این نواری که این دوستمون فرستاده خیلی جالب بود که گفت مثلا همون ابولؤلؤ که رفته دومین خلیفه مسلمانان رو کشته، همه اینها همون اول تا اینا اومدن به چاپلوسی رفتن براشون قصر ساختن. برای شما همین این مسجدا رو هنوز نگاه کنید، مسجدای مسلمان‌ها یک خاک بوده، یک گلی بوده، ولی کاشیکاری، این نوشتن این آیه ها، اون مهندسی که یعنی طراح هندسی که این آیات اینجوری قشنگ، اتفاقا سعید کابوسی یه عکسی فرستاده بود، نمیدونم کاش که نوشته بود این عکس این مسجد کجاست، چون تو واشنگتن هم من رفتم اینجا از آقای چیز فیلم گرفتم، اتفاقا حسین نصر، دکتر حسین نصر. و اون دوستمون میگم همه رو به اصطلاح وقتی میگه خودش رو هم داخل میدونه، ولی سعید متاسفانه نه. حالا ترامپ و اون دنبال اون عکسه دارم براتون میگردم، باید روی فیسبوک سعید نگاه کنم. پیام داده از گور، کی پیام داده از گور؟ ببینم آقای فرهاد خان اینجا نوشته پیام داده از گور. خیلی فیسبوک اسلو شده، فیسبوک هفته پیش 20% ضرر کرد، همشون فکر کنم هنوز تو شوک دارن به سر میبرن،
و دارم دنبال سعید کاوسی سند ویدیو، نه ویدیو هم نیست، فیلم، اینه، این عکس هست. مثلا شما نگاه کنید، این یه مسجدی، حالا نمیدونم چون ننوشته بود کجا، منم نمیدونم کجاست، برای شما نشون میدم. ولی این طرح و بله این مهندسی و نمیدونم همین روتاندا که میگن یا این گنبدی که میگن، اینا میدونید همین که این بدون ستون ساخته میشه، تمام فشار اون بالا به این بغلا میاد و اینها، خود این از یک مهندسی عجیب و غریبی به اصطلاح اون موقع اینا بلد بودن و استفاده کردن که با میل و رغبت در اختیار عرب ها گذاشتن. حالا و این دوستون هم درست گفت، درسته که آمدند و شلاق زدند و فلان اینها، ولی ایرانی ها هم به چاپلوسی و الان تازه میگن این دینه، دین ما از شما، ما شدیم مثل این امریکایی های هست، مثل این جورج بوش احمق، به اینا میگن بورن اگین کریسچن، میره عرقاشو میخوره، مشروبا معتادش و فلان اینا میکنه، وقتی که حالا زن گرفت و آدم شد و بچه دار شد، میاد میره مسیحی میشه، اون وقت مسیحی میشه میخواد شما را ببره بهشت. هرچی بهش میگی احمق من تو بهشتم، دست از سر من وردار، برو سراغ کار خودت، ولت نمی کنه، میخواد بره عراق بمبارون کنه، میخواد بره افغانستان و بریزی و هم اونا را با خودش ببره بهشت. خودش مثل موش، حالا یه جارو هم میبنده به دمش و میبینید که مملکت این سه چهار تا مملکت رو به چه روزی درآوردن. آقای سهراب چمنارا همیشه میگه که این تحریم های دولت آمریکا برای کشورهای مختلف کارساز نبوده، از عراق گرفته، از لیبی گرفته، از کره گرفته، این به مردم فقط فشار میاره و وقتی اونجا دیکتاتورشیپی هست، خب شما احمقا باید بفهمید که اون دیکتاتور اول داره به مردم فشار میاره، نمیذاره مردم قیام کنن. شما به مردم میگید ما گرسنه نگهتون میداریم که قیام کنید، اگه میخواین قیام کنید اقلا مثل قدزاده بگید ما بهتون برنج و روغن میدیم، اگر امروز میاید تو خیابون فردا بیشتر بهتون میدیم. آقای چمنارا میگه اگه میخوان تحریمم باشه، تحریم های هوشمند توضیح داده، چندین برنامه مهمان ما بوده، گفته تحریم هوشمند برای سران مملکته، همین چیزی که مثلا میگن فلانی نمیتونه برای جراحی چشمش بره آلمان، نمیتونه بیاد انگلستان، البته اونم پول میده، دکتر آلمانیه میره ایران، چه باید کرد؟ آقای دکتر رضا سلامی که من امید داشتم به اینا، فکر میکردم اینا بابا منطقی هن، اینا فرهیخته هستن، میبینم بابا اینا خیلی از من بیسوادتر هن. داشتم این کتاب نبرد من مال هیتلر رو گوش میدادم، آدم میفهمه که چی شد که این خودش تصمیم گرفت فرمانده باشه. میاد میگه قرار نیست همه مردم، این ماجرای دموکراسی، میدونی میگن که بعضی وقتا دموکراسی نتیجهش اینه که توی فلسطین اون چیزا اومدن، حزب الله اومد توی کجا بود، لبنان بگید دیگه، خلاصه چیزای تروریستی اومدن سر کار. میگه وقتی مردم عادی شما بهش میگی بیا نظر بده، مردم عادی فکر چی هستن؟ فکر شکم و زیر شکم. احمدی نژاد میاد میگه من یه گونی پوتیتو سیب زمینی بهتون میدم، اون یکی میاد میگه نمیدونم 40,000 تومان بهتون یارانه میدم، میرن بهش یه رأی میدن. خود من یادمه این آقای ایرج چی بود اسمش، نماینده شیراز، پسرم من میگو بی بریم رأی بدیم اونجا پالوده میدن، قبل از دوره انقلاب، آقای ایرج میرزا یه چیزی اینجوری بود، میرفتیم پیاده از نمیدونم فرانجو به فلکه مصدق اونجا برای یه پالوده، اصلا نمیفهمیدیم این آقا به کی به چی میخواد. اولین باری بوده که ما تو ایران رأی دادیم برای پالوده، قصد که یه قانونی بود که مثلا اینجا مثل که 3 روز 2 روز قبلش دیگه نباید تبلیغ میکردن، الان تا روزی هم که میخوای بری رأی بدی دم در وایسادن هی بهت زور چپون میکنن، آقا 2 روز 3 روز به مغز ما راحتی بده، این همه آشغال فرستادی، این همه مزخرفات دربارش فکر کنیم بیایم رأی بدیم. پس با آقای انصاری، احمد علی مسعود انصاری، 15 آگوست که چهارشنبه است با هم صحبت کنیم، ضمن امروز
8 آگست، چهارشنبه 17 مرداد، و این برنامه هم تا یکی دو ساعت دیگه روی یوتیوب، روی تلویزیون مردم، روی توییتر، همه جا گذاشته میشه. شما هم پخش کنید و ببینیم که چه باید کرد. دوستان اجازه بدید من یک خوش آمد بزرگ بگم، هم به داداش خودم که اینجاست، آقای سوربی، و هم به آقای صبری حسنپور. صبری حسنپور چند بار براش نوشتم که آقا چی شد این ماجرای ایران رفتن و اینها، بیا توضیح بده. بعد یه مدتی گفتم، شاید بهش گفتن آقا آزادت میکنیم ولی اگر حرفی زدی میفرستیم ترورت کنن و فلان، اینها چیزی نگفت، ما فشاری نیاوردیم، گفتیم هر وقت خودش خواست. حالا آقای حسنپور، بچه خرم شهر و خوزستان، هر وقت دوست داشتی، اگر دوست داشتی، اگر مشکلی نداری، اگر تهدید نشدی و اینها، بیا صحبت کن، ما خوشحال میشیم ببینیم شما این تلویزیونی که راه انداختی، باور که شما رو وقتی گرفت بودن تو ایران، من به خودم سرزنش میکردم، گفتم ما به این بنده خدا هی گفتیم اگر سوربی این کار کرده شما میتونی. البته آدم خوبی بود، میومد کمک میگرفت، بعد خودش هم کننده کار بود، تو استودیو اینا کار میکرد، تلویزیون خودش رو راه انداخت. تا تلویزیون خودش رو راه انداخت، مفتخورا اومدن، دکتر آناب، دکتر بیتاب، دکتر فلان، دکتر فلان. این آقای صبری حسنپور به نظر من تحت شعاع اونها قرار گرفت و گفت که خب حالا کاری میکنم کارسون، بنده خدا رفت ایران گرفتن شو اینها، که دیگه چون من از ماجراش خبر ندارم چیزی نمیگم، تا خودش بیاد صحبت کنه. در صورت خوشحالم که هستید، به دیگران هم تلویزیون مردم رو معرفی کنید. و این معنی چاکرم اینا رو هم که این دوستمون در برنامه عقل بشر گفت، همون اول برنامه اگه نگاه کنی طرف اومده میگه آقای استاد سوربی، میگم آقا تو رو خدا به من استاد نگو. آقا اینا ما رو بدبخت کرد، ملتی که همه هم مقامش اینه که بچهش وکیل بشه، که بهش بگن آقای وکیل، بچهش دکتر بشه بهش بگن آقای دکتر. تو ایران میگن دیگه اصلا آدم خفه میشه، را میری آقای مهندس، اصلا آقا را هم دیگه نمیگن، دکتر مهندس، دکتر مهندس، دکتر مهندس شده مثل اسم کوچیک. شما همینجا تو آمریکا یه نگاه کنید ببینید بین دوستای آمریکاییتون چند تاشون اصلا کلمه انجینیر که به کسی نمیگن، که چند تاشون به هم دیگه میگن دکتر. هر چی با هم دوست دارن با هم خودمونی تر و پایین تر. این کلمه استاد و مستاد و اینها رو بندازید دور، که همین تا دو روز رفت یک موزیکی زد، طرف موزیک میخونه، همه اون خواب اون رو میگه چی آقا این استاد فلانیه. آقا این استاد رو از کجا گرفته؟ این استاد اینجا اسکالر میشه، مثلا کرسی داره تو دانشگاه. تازه خیلی جالبه، ما به ایرانی وقتی میشه اسکالر میگیم کرسی داره. کرسی میدونی چیه؟ یه صندلی هم نیست، یه چهارپایه کوچولویی که دم قهوه خونه ها میذاشتن، سکو و کرسی اینا اینه. تازه حالا خیلی دانشمند که میشه توی دانشگاه ها مقامی داره و فلان، ما و به فارسی میگیم بابا فلانی در دانشگاه فلان کرسی داره. خب اینم از این. بریم باز توی برنامه Today's Live ببینم براتون چی گذاشتم. بله، پدر و مامور، پدر و مادر یا مامور رژیم، این درباره آقای محمدی و مجاهدین هست که آقای امینی، محمد امینی، پسر اون نصرت الله امینی که یار نزدیک مصدق بوده، یه برنامه ویدیویی داشت در رابطه با مجاهدین و از خود مجاهدان میگه آقا عملکرد خودتون رو نگاه کنید، آخه این دموکراسی، یک کسی رو میان انتخاب میکنید بین خودتون، تازه به شما کلک زدن، اول رجوی با این خانم حال کرده، بعد آوردتش میگه اینو میخوان بشه رئیس جمهور، شما هم که نمیتونید بگید نه، کتکتون میزنن، توف میندازن، اومدن خودتون دارید میگید، خودتون که جدا شدید دارید میگید، میگید اگه یک کسی میگه نه کتکمون میزدن. تو جلسه 2000 نفری میآوردن جلو، توف و لعن و نفرین و نمیدونم اینجوری بوده. بعد حالا شما دلتون خوشه که مقاومت نمیدونم رئیس جمهور انتخاب کرده، کدوم انتخاباتی بوده؟ چند نفر اومدن در این انتخابات با هم مبارزه کردن تا شما خانم رجبی رو انتخاب کردید؟ و این اگر رئیس جمهوره باید 4 سال 8 سال، ماشاءالله داره میشه 80 سالش، حالا درسته هی جراحیش میکنن، ماسک میندازن رو صورتش، ولی چون ماسک بیفتد نه تو مانی و نه من.
احوال پرسی و اینها دانلود کتاب صوتی چرا ملت ها شکست میخورن. من اگر واقعا نگران اینایی که این کتاب های گویا رو درست کردن نبودم، این کتاب گویای نبرد من مال هیتلر رو میذاشتم. ولی یه جورایی وحشتناکه، چون یه کسایی اگه نتونن خودشونو کنترل کنن مثل من 60 و چند سالشون نباشه، ممکنه این بهشون ایده های غلط بده، مثل همون ایده های غلطی که داد به هیتلر و هیتلر دنیا رو خراب کرد. البته خیلی ها میگن بابا هیتلر دنیا رو خراب نکرد، اگه برگردید قبل از جنگ نصف بیشتر این وسائلی که امروز دارین ازش استفاده میکنین اینا تو جنگ به خاطر جنگ ساخته شد، و الا اگه جنگی نباشه همه میرن دنبال موزیک و آواز و رقص و شادی، کسی نمیدونه هواپیمای درست نمیکنه که از اینجا بلند شه بره آلمان رو بمبارون کنه و بیاد، که اون امروز من و شما از اینجا سوارش میشیم میریم آلمان مسافرت. خب این از این. ولی خطرناکه. بعد هیتلر باز توی اون میگه که قرار نیست همه مردم آگاهیشون به اندازه‌ای باشه که بتونن تصمیمات کشوری بگیرن. اینو درست میگه، این همون حرفیه که من هی میگم قرار نیست همه ما سیاسی باشیم، قرار نیست همه ما به اصطلاح رهبر جنبش باشیم. و اگر بعضی وقتا یه نفر میاد حالا یا با شارلاتانیزم یا با واقعا دانشش میشه رهبر، اینا حالا کلمه نابغه رو نمیخوام بگیم، اینا آدمای استثنایی هست که میاد بیشتر از دیگران بلده، رفته مطالعه کرده، رشتش خونده، حالا میاد میخواد اجرا کنه، میخواد اون چیزایی رو که تو دانشگاه خونده و تو مغزش بوده ببینه تو جامعه میشه اجرا کنه. من میگم خب حالا شما چرا میاین اونایی رو که امتحان نشده میخواین اجرا کنی؟ اینایی که امتحان شده و امتحانشون پس دادن بیان اونا رو اجرا کنید. مثلا این آقای هیتلر باز میگه این مارکسیسم یه نوعی از همون حکومتایی که میاد اختیار میده دست مردم، و وقتی دست مردم میدی میرسه به یه جایی که خب طرف میگه چرا برم کار کنم. گفتم من دوستم تو آلمان هست داریوش، میگه منی که میرم کار میکنم که باید مایه اینقدر پول لباس و فلان اینا بدم، 90 یورو از افرادی که نشستن تو خونه تلویزیون نگاه میکنن بیشتر گیرم میاد، اونا به ریش من میخندن که این چقدر خوله میره سر کار، ما نشستیم اینجا، تازه اونا 90 یورو رو کاغذ از شما کمتر گیرشون میاد، کش یا نقد این برابر احتمالاً بیشتر از شما گیرشون میاد. پتیک اون اکثر نتونستم پیدا کنم، اگر پیداش کردی برای من بفرست. ولی عکس این بود، یک کاغذی رو گذاشته نوشته که برنامه سوربی دقیقه فلان این، دقیقه فلان اون، دقیقه فلان این. و بعضی وقتا من از این چیزی که اون می‌نویسه استفاده می‌کنم، تو برنامه‌های آینده درباره‌اش صحبت می‌کنم. دوستان عزیز بازم اعلام می‌کنم، تلویزیون مردم، از مردم، با مردم، برای مردم. ولی آقای نویسنده برای شمای مفتخور نیست که بگی نوشته من این کتاب را یا می‌خوانید نشان می‌دهید این تلویزیون مردم است یا تلویزیون رژیم. اگر اون رو خواندم که این تلویزیون مردم عزیزم. شما اگه مردم هستی بیا به عنوان مردم مثل این خیابون استفاده می‌کنی، بنزین که می‌زنی مالیات می‌دی، ماشین که می‌خری مالیات می‌دی. یادتونه چند مدت پیش من یه ماشین نو خریدم 400 خورده، 431 دلار میگه مالیات یه سالشو بده بیاد، تازه این حالا مالیات محلیشه، این مال محل، مال استیت، مال جاده ها. هر وقت شما بنزین میزنید از خودتون این سوالو بکنید، از روزی که اومدین تو آمریکا هر چی خریدید قیمتشو نوشته بعد تکس اضافه میکنن، چرا بنزین تکسشو جدا نمیکنن؟ برید نگاه کنید، برای که بنزین قیمت تکسش گاهی وقتا از خودش زیادتره، و اینجوری چپوندن توش، چپوندن به من و شما که من و شما نفهمیم بنزینی که میگیری دو گالونش 10 دلار 8 دلار، میبینی 6 دلارش مالیات، 6 دلارش پول شرکت‌های بزرگیه که آقای دیک چینی، آقای بوش، همه این نمیدونم هزار خانواده و فلان داره. امروز داشتم رادیو پابلیک گوش میدادم، میگو این دارویی که شما میری حالا تازه بیمه داری، از شما 15 دلار میگیرن به عنوان کوپی،
داروه رو به شما میدن، از بیمه شما 120 دلار میگیرن. میگه این بعضی وقتا همون 15 دلاری که شما دادی به داروخونه، همون گیر داروخونه میاد. اون 100 دلاری که از بیمه میگیرن گیر واسطه ها میاد. این واسطه ها کیا هستن؟ افرادی هستن مثل این ترامپ و باباش و افراد دیگه مثل همین منیفولد اینا، اینا هستن. به اینا میگن دلال، میدلمن، دیلر. اینا این وسط بعد میگه که بهشون گفتیم خب آخه تو 5 دلار میدی به این داروخونه یا 5 دلار میدی این دوا رو میگیری، چرا به ما میدی 115 دلار؟ گفته اگه ما نباشیم این دارو دستت میرسه 200 دلار. دولت هم نمیتونه باشون کار کنه، دولت خواسته ببرشون دادگاه، اینا دادگاه رو اینا دولت رو سو کردن که ما رو نمیتونی ببری دادگاه چون ما یه چیزای مخفی داریم، اگه بیایم دادگاه بگیم دیگران هم مثل ما میان استفاده میکنن. باورتون میشه؟ اینم آمریکا، اینم مهد نمیدونم، این بزرگترین و بهترین کشور دنیاست دیگه، از لحاظ مالی، از لحاظ آزادی، از لحاظ صنعتی، هر چی که میگیم. صحبت از مالی شد، اونایی که به ترامپ دل خوش کردی، اونایی که فکر میکنید این از لحاظ مالی وضع اینجا رو برد بالا، وضع اقتصادی اینجا رو برد بالا، بله الان این وال استریت و اینا نمیدونم مارکت به 25 هزار تام رسیده، شما یه نگاهی به خودت بکن ببین زندگی چه فرقی کرده. 125 نفر تو نورت کارولینا ماه آینده بیکار میشن برای این تعرفه. تعرفه به ایرانی هم تعرفه میگیم، اینا میگن تعرف، ما میگیم تعرف. تعرفه ای که بسته به این وسایل الکترونیکی، شرکتی که اینجا طرف کار میکرده، خانوادش کار میکرده، 120 نفرم کارمند داره، گفت من نمیتونم، گفت وقتی این نرخ ها بره بالا من نمیتونم این تلویزیونی که امروز به شما میدم 200 دلار بکنمش 500 دلار، پس میبندم. حالا باش تا صبح دولتت بدمد که وقتی یه بیسوادی میاد یه دفعه میگه من از ماشینای آلمانی 25% میخوام تعرفه بگیرم، بعد فردا توش میمونه میگه خب شما از من نگیرین، من از شما نمیگیرم، اینها اینا باید حساب بشه، باید کتاب داشته باشه. دنیا الان شده مثل یه دهکده ای همش بازه، این آقا میخواد دور آمریکا رو حصار بکشه، فکر میکنه مزرعه است که مثلا 4 تا گاو انداخته این وسط، الان میخواد دورشون هم یه فنس یا یک حصاری بکشه. خب جناب سوری، من این کتاب را خواندم، کتاب نبرد من رو، خانم نیر قربانی، خب برداشتتون از اون چی بود؟ شما میدونم تو آلمان هستی و تو آلمان این کتاب یه مدت ممنوع بود، دادگاه ها رفتن و اینها، مثل که بعد از 60 سال آزاد شد خوند. برداشت شما چیه؟ اون موقعی که خودتونو میذارین جای هیتلر، داره میگه که من رفتم تو مجلس دیدم هیچ که اونجا نیست، رفتم پایین دیدم همه خوابیدن، معلوم میشه رفتن یه نهار سنگین خوردن خوابیدن. بعد میگه اینایی که اومدن اینجا این فکرش اینه که دوباره انتخاب بشه، این کاری به مردم نداره. تازه مردمی هم که به این رأی دادن دیگه امروز با این به اصطلاح دیگه نمیتونه، کسی که میاد قبل از اینا با شما وای میسه عکس میگیره و اینها، وقتی انتخاب میشه بعد زنگ بزن بگو من میخوام بیام ببینمش. هر روز میگن تو میتینگه، هر روز میگن نیست، موقعی که میگن تو میتینگه دروغ میگن. با اینایی که بهش پول دادن برای انتخاب این ور اونور دارن میخورن و مینوشن و میبرن و دزدی میکنن بیشتر. اینجاست که اون هیتلر شروع میکنه میگه که یه کسی باید بیاد و این سیستم انتخابات و اینها رو به این صورت بریزه بیرون. البته بعد خودش با انتخابات اینا اومده و این خیلی جالبه که یه نفر که با انتخاب مردم میاد اینجوری دیکتاتور میشه. دیروز یه برنامه باز تو پابلیک رادیو گوش میدادم و یه آمریکایی زنگ زد گفت که جمهوری خواهه. برای اونایی که ایرانی جمهوری خواه هستن فکر میکنن چون جمهوری خواه هستن باید از ترامپ، آقا این ترامپ هیچی نیست، این چیزی تو فارسی میگیم هیچ پخی نیست، بدبختی اینه که این پخی هست، این ترامپ هیچی نیست، این نه دموکراته، نه ایندیپندنت مستقله، نه جمهوری خواهه، این یه آدم کلاش شالاتن سو استفاده چیه. شما فکر نکن به دلیل اینکه رجیستر کردی، ثبت نام کردی ریپابلیک، باید هرچی این میگه بگی بله. طرف زنگ زد میگه آقا ما عربستان سعودی رو جزو یاران خودمون میدونیم،
کسی که با زنان اینجوری تازه رو گفته زنها بیان دو چرخه و نمیدونم ماشین سوار شن، تازه یه نفر مرد اینجوری باشه، یه عکس مرد اونجوری باشه، اجازه مرد همراهش باشه و اینا، بعد از لحاظ شلاق زدن سرقت کردن اینجوری، ولی میگه ایران اقلا مردم رأی دادن این روحانی اومده سر کار. که باز اینجا برمیگردیم به حرف هیتلر، آقا مردم وقتی رأی میدن دختری که احساساتی میشه میاد جانم فدای احمدی نژاد میرحسین موسوی، این اصلا خبر نداره. میرحسین موسوی 10 سال بزرگترین قتلایی که انجام شد تو اون 10 سال اول انقلاب و زنده بودن خمینی بود، و این میگه من میخوام دوران طلایی خمینی رو بیارم. همونا بعد میان به روحانی رأی میدن، نمیدونن که روحانی 20 سال تو همین مرکزای نیروگاه های اتمی و ماجرای چیزای معاملات اتمی و این پدر سوخت بازی ها و اون اطلاعات پشت پرده حکومت همین آقا بوده. اولین کسی که به امام گفته امام همین آقا بوده. اولین کسی که گفته باید یه نفر رو میخوایم اعدام کنیم بیاریم توی زمین فوتبال اعدام کنیم همین آقای روحانی بوده. ولی دنیا اینجا به اینجا رسیده. خب بله حالا هم ممنوع است، ولی اینقدر هم که میگویند بد نیست. منظورتون اینقدر که من میگم یا اونا میگن؟ اونا ممنوعش میکنن برای همین. حالا اگه شما خواستی این کتاب گویاش، ولی خب فکر کنم مثلا الان من چپتر 8 هستم، 30 تا چپتر، هر کدومش 2 ساعت 3 ساعت، حالا شما بگو اوریج میانگینش همون بگو 2 ساعت، 30 تا 2 ساعت 60 ساعت یکی دیگه داره میخونه، ولی خب یا شما باید رانندگی کنی یا باید گوش بدی تا چیز کنی. اینم هست روی قسمت نوار، اگه خواستید بگید من از دوستان براتون بگیرم و بفرستم با کامپیوتر. ولی اگر اتفاقا دیروز یه جایی بودم و وقتی که یه دونه از این کتابای خدا سالاری و درماندگی رو به دوستمون دادم، گفت که بهش گفتم من خودم بیشتر کتاب گویا، گفت من برعکس دوست دارم این کتاب توی دستم باشه و بخونم. گفتم بدبختی اینه که من وقتی کتاب توی دستم میخونم بعدش خوابم میبره. در هر صورت این کتاب آقای امیر حسین لادن نوشته، اگه خواستید ایشون لطف کرده چندین نسخه رو به تلویزیون مردم دادن، ما میتونیم برای شما بفرستیم به شرطی که شما حمایت کنید. گفتم بهتون یه آقای فقط شنیده بود ما اینا رو براتون میفرستیم، آدرس داد و فلان اینها، گفتم حمایت چی؟ گفت حالا شما بفرست. گفتم ببین اون هلوه، قبلا اینجوری بودم، قبلا گول اون طرف رو میخورم که آقا 62 تا برنامه آقای سرهنگ عقیلی پور رو برای من بفرست، من پولشو میفرستم بیا. ما فرستادیم و اونا دیگه غیب شدن. الان دیگه اون ممه رو لولو برد، شما اول پول میدی، چون من اینجا نشستم منو میشناسی، ضمناً پیپاله، پیپال پول میدی، اگه کتاب نرسید دستت به پیپال زنگ میزنی یا ایمیل براشون میفرستی پولو پس میگیرن. ولی من آقای فلانی رو که نمیشناسم براش بفرستم؟ اصلا نه دیگه وقت دارم بیام حالا آقا چرا 25 دلارش ندادی، چرا 20 دلارش ندادی؟ بعدم آدم سری که درد نمیکنه چرا چیز ببنده، دستمال ببنده؟ البته بعضی وقتا باید ببندی که عرق نکنی. خب اینم از این. ممنون و متشکر از یکایی که شما دوستان، ساعت 3:52 است، پتیک اون چیزه رو برای من بفرستی، این دفعه عکسش رو جدا سیو میکنم و به دوستان نشون میدم. این دنبال وایس میلای میگردم که اگر پخش نکردم پخش کنم، و اگرم پخش کردیم که دیگه ازتون خداحافظی کنیم بریم. این نوشته انگلیسی رو هم که توییت تو ترامپ آقای آریانپور نوشته، اگه اینو ترجمه و فارسی کنید میخونیم، خوشحال میشیم در برنامه ها. و اما فرخ هم امیدواریم به زودی هم صورتش وضعش خوب بشه و مواظب خودت باش. بهش گفتم آقا دیگه من و شما جوون نیستیم، اینجا میگن we are not spring chicken anymore، یعنی ما مرغ های بهار نیستیم. خب دوستان، دشمنان، مخالفین، و اگه کسی با این چیزایی که من میگم مخالفت داره، اولا من نمیدونم چرا مخالفت داره، من چیزها رو همش دارم میخونم، یه سریش هم نظر منه، شما ممکن اصلا با من مخالف باشید. مثلا من عینک میزنم، شما رفته باشید لنز گذاشته باشید،
من عینک میزنم شما جراحی کرده باشید لیزر گذاشته باشه. خب این نشون میده ما با هم مخالفیم. من امروز پیرن آستین کوتاه پوشیدم، شما ممکنه اصلا از پیرن آستین کوتاه بدت میاد. خب این مخالفیم دیگه، قرار نیست به یه جایی هم بگیم. دیدید اینایی که ایمیل که میفرستن زیرش مینویسن من مسلمان نیستم، میگم خب کرخه، اگه اینجوری مینویسی باید بنویسی من مسلمان نیستم، مسیحی نیستم، بهائی نیستم، نمیدونم بودایی نیستم، یا بنویس چی هستی. این یعنی چی؟ حالا شما مینویسی من مسلمان نیستم یعنی چی؟ مسلمان بودی قبلا؟ شما هم جزو همین فناتیکا بودی؟ جزو همین عقب افتادهای بنیادگرا بودی؟ یا جزو مسلمانایی بودی که کاری هم به کسی نداشتی؟ نه من مسلمان نیستم. خب چش بابات روشن، حالا برو هر غلطی میخوای بکنی بکن، هر گویی که تا دیروز خوردی مسلمان بودی امروز شسن. این آزادی فیسبوک و اینا هم دیگه یه چیز شده. یه نفر من الان بهتون نشون میدم برایش نوشتم دوست عزیز قرار نیست هر چیزی رو شما نگاه میکنی برای من بفرستی. 2 صبح، 2:04 صبح، 2:06 صبح. بعد جالب اینه که اگه به طول ویدیوها نگاه کنی مثلا 2 اینو فرستاده، 2:04 یه چیزی، در صورتی که این 15 دقیقه بوده. اقلا نگاه کن. حالا آقای بیژن جعفری آمده یه ویدیوی فرستاده نشته سوربی لطفاً به دقیقه 12 و 17 توجه کن، نظرتو من بگو. اون ویدیویی بود که برنامه وایس آف امریکا آقای فلاحتی با این رضا تنبل صحبت کرده و رضا تنبل میگه آقا من که نمیخوام شاه بشم، من اصلا نمیدونم چی میخوام بشم، فقط من یه شعاری بلدم، آزادی ایران. آزادی ایران از دست کی؟ از دست کی؟ خب برو شجرنامه اینا رو بیار بیرون ببین اینا از تو ایرانی ترن. اگر فامیل تو از شمال روسیه اومدن نمیدونم آلاشت و مالاشت و فلان، اینا از تو ایرانی ترن، پس اجنبی نیستن که تو بخوای بری آزادشون کنی. بعدم اینا 80 میلیون اسیر گرفتن. با چی گرفتن؟ با زور تفنگ؟ بابای تو با همین کارو نکرده بود. تو یکی دیگه میگن که هر کی میگه نون و پنیر تو برو سرتو بذار بمیر، یا بیا بگو آقا بابای من اشتباه کرد، من میخوام اینجوری باشم. اون وقت ببینیم تازه کسی بهت اطمینان میکنه؟ فکر نمیکنم. در هر صورت اینم ماجرای ما. بله تقریبا کتاب قطوری است، ولی نه مثلا فکر میکنم 300 صفحه است. باید دوباره ببینم که چند صفحه است. من ظرف یک هفته آن کتاب را خواندم. خب همون میشه دیگه، اینجا 30 تا چپتر، 30 تا 2 ساعت، 60 ساعت، یه هفته، شما تقریبا روزی 5-6 ساعت اگه گذاشته باشی، چون اونایی که میخونن یواشتر میخونن، مخصوصا توی خوندن یه روش هایی هست، بعضیا مثل عکس میگیرن، به جای اینکه جمله رو بخونن یک پاراگراف یا یک قطعه رو میخونن و میفهمنم کاملا. شما اگه ازش بپرسی میگن اینا حافظه فوتو مموری یه چیزی اینجوری دارن، یعنی نگاه که میکنن مثل که عکس میگیرن، دیگه لازم نیست اینو بخونیم. و برای اینکه اینم بهتون ثابت بشه، یه جمله ای رو اشتباه نوشتن میذارن جلوتون، شما وقتی میخونی درست میخونی، یعنی نشون میده شما واقعا کلمه ها رو یکی یکی نخوندی، شما دقت کردی به اصل ماجرا که شده عکس، شده یه جمله. درستان ممنون و متشکرم. اگه خواستین در اون مورد هم صحبت کنید میتونید نظرتون رو بگید، ولی نظری بگین که در آلمان براتون خدای نکرده اشکالی پیش نیاره. بله دوستان، در همین آلمان آزاد دموکراتیک و فدرال شما نمیتونی حرفی از یهودی و حرفی از هیتلر. همینجا یه احمقی رفته بود اسم بچه‌اش گذاشته بود آدولف هیتلر و یه چرلی به پا شده بود. بیا و ببین دوستان عزیز، من 3 دقیقه دیگه مونده به 4، ولی خب زودتر از 2 شروع کردم دیگه برم. فقط ببینم که اینجا این دوستمون چی گفته. خانش نوشته های صادق هدایت، مثلا خواندن نوشته های صادق هدایت حالا شده خانش. وقتی یکی میگه خانش طرف فکر کنه خارش گرفته. من نمیدونم اینا فکر میکنن با این دارن مقابله میکنن با آخون، با درود گفتن به جای سلام دارن مبارزه میکنن با آخون. میگم طرف احمق نشسته اینجا، خانم پری سناری میگه من 30 سال در سنگر مبارزه هستم،
والا اگه سنگر مبارزه اینه که شما الان از 20 سال پیش خوشگلتر و جوانتر و دوست پسرت هم جوانتره، همه دلشون میخواد بیان تو این سنگر. سنگر چی؟ اون یکی دیگه نشسته بغل منقل از صبح تا عصر دارن بافور میکشن و کازینو میرن قمار میکنن، ما در سنگر مبارزاتی هستیم. همه اینا رو غلط بهتون غالب کردن، شما هم غلط گوش میدید، صداتون هم در نمیاد. در هر صورت برنامه من همینه، هر چی که من به فکرم میرسه میگم، شما اگر خوشت میاد که چه خوب، یه جایی اومدی که حرفی میزنی که مورد پسندته، حمایت کن. اگه بدت میاد از خودت سوال کن، دیوانه احمق چرا نشستی اینجا و خودتو شکنجه میدی؟ برو همون تلویزیون های منقلی، برو همون تلویزیون های سنگری، برو اونجا. روز روزگارتون خوش، به امید اینکه جمعه هم با شما باشیم. لطفاً این خبر رو به دوستان خود برسانید. با سپاس، خانش نوشته های صادق هدایت در کلاس ادبیات فارسی. آقا خانم، صادق هدایت یه آدم افسرده‌ای بوده، یه آدم بچه پولداری بوده، بلند میشه میره فرانسه، گویا یه دوبارم برمیگرده میاد ایران و میره. بعد شما نوشته هاش که میخونی، بنده سر قبرش هم رفتم، گلی هم گذاشتم، عکسی هم گرفتم، فقط به عنوان احترام. چی میگه به شما؟ نمیدونم مسخ زیبایی و بوف کور و خانم فلان چی بود اون فیلم. چی کار باید بکنیم؟ این نوشته ای که ایشون گفته ما باید چی کار کنیم؟ بعدم تازه اگه قراره هر کسی روشن فکر میشه، یه اتاق کوچیکی که داره اونجا رو ببنده با گاز خودشو خفه کنه. خب امیدوارم شما هم همتون روشن فکر بشین و یه گاز خوشبو پیدا کنید، خودتون خفه کنید. من نمیفهمم اینقدر هی چسبیدین به اینا برای چی؟ یه مشت مرده که دیگه استخونشون هم پوسیده. شما کی هستی؟ من کی هستم؟ اینو بیان بگین، افتخار کنید به همین که هستی و یه راه حلی پیدا کنید. میگم آقای دکتر سلامی، این دوست ما همشهری ما میگه مردم رو آگاه کنیم، مردم میرن تو خیابون. آقا نمیرن تو خیابون تا یه یک جنبشی، یک مردمی، یک ملتی من نشون بده که بدون رهبر، بدون گاندی، بدون مارتین لوتر کینگ، بدون طرف. میگه آقا لهستان، گفتم احمق لهستان اگه میخونی اون لاخ چی بود، مرد کارگره، بعد از زندان آزاد شد، شد رئیس جمهور، بعدم هزار تا ماجرا و فلان اینها نیست. اصلا باید یکی باشه بابا. از این مرغابی ها دیگه بدتر نیستیم که. مرغابی ها وقتی میخوان بپرند دیدین یه نفر اون جلوه و جالبه اون جلوی هوا رو میشکافه، هواپیما رو هم از همین درست میکنن، نیزه رو هم از همین اینجوری درست میکنن، اون جلوی هوا رو میشکافه، اینا پشت سرش میرن و بعد به نوبت میاد عقب، چون اون خسته تر از همه میشه، چون برخورد باد باش نداریم اون کسی که بره جلو. شما برید بزنید، من میام میگیرم. این که میشه شعر فرهاد خون، کی میگیره، کی میزنه، کی میکشه، گنجش مشی اشیم مشی، بعدم حکیم باشی میاد میخواد. شما دنبال حکیم باشی میگردید با آقای رضا پهلوی رای بدید، دنبال خانم باشی میگردید به خانم رجبی رای بدید. اینا رای هم احتیاج ندارن، اینا آویزون شدن. یک کسی اینا رو مثل چلبی بندازه عراق، انداخ عراق، اینا رو بندازه ایران. من همچین چیزی نمیخوام. لخوالسا ممنونم، خیلی ممنون. این فراد میگی تو ایران اینترنت بده، تو که زودتر از خود من چیزا رو میگیری. خیلی ممنون دوستان عزیز، ممنون و متشکرم که شما هم حاضر در برنامه بودید و مثل یک تهیه کننده واقعا برنامه ها رو شما تهیه میکنید. متشکر. اگر مقاله جالبی هست، ویدیوی جالبی هست، خودتون دیدید، بعد برای من با ایمیل بفرستید، با تکس بفرستید. هی فیسبوک، هر آشغالی دیدید اینجا نفرستید. خواستم اینو نشون بدم، حالا یادم نیست اسمش طرف کی بود که براش نوشتم آقا تو رو خدا هر آشغالی میاد برای من نفرست. آخه این یعنی چی؟ شما اینو میفرستید یعنی چی؟ من با چیکار کنم باهاش؟ و یکی و دوتام نیستن، خیلی ها این کارو میکردن. مثلا دیگه حتما شما دارید از این دوستا. رفتم یه جایی که دوستمون به اصطلاح یه بیزینسی داره، گفت سوربی تو رو خدا به من یاد بده این چجوری من چت یا مسنجر از روی تلفنم بردارم. گفت من کار زندگی دارم، هی این تلفن سر کار دینگ دینگ نگاه میکنم، ویدیوی ملا نصرالدین و خرش دینگ دینگ، خمینی نمیدونم فلان کرد،
خب مگه من نمیدونستم 40 سال؟ اگر تا میدونستی، منم میدونستم تا امروز هیچ غلطی نکردیم، حالا امروز که اینو فرستادی فکر کنی الان بلند میشم معجزه میکنم؟ بفرم. شب القمر کردم، ماه شد دوت. با امید دیدارتون روز جمعه ساعت 2 بعد از ظهر. روز روزگار بر شما خوش.